تصور بکن یه خودی از خودت بیرون هست که میتونی ببوسیش. چقدر دوستش داری؟ چقدر مثلا میتونی باهاش فرنچ کیس بکنی؟ به کورنر پیام قربانی خوش اومدی. میگم من یک فکر کننده هستم که دلش میخواد فکراشو اجرا بکنه. پیام هنرمند چند پتانسیلیه. تو خودت چی میدونی؟ یک اینهالای زیبا در حال دویدن و فرار کرد. طراحی هست که تمام مدیوم های مختلف ابزار خلاقیت براش. همیشه دغدغه‌ام طراحی بوده. تو هنرستانم طراحی آناتومی خیلی زیاد کار کردم، طراحی چه می‌دونم همه چیز کار کردم، چون معتقدم هر آدمی برای پیشبرد کارش، مخصوصا توی هنرهایی که بیشتر ربط به تصویر داره، باید حتما طراحی بلد باشه برای اینکه بتونه حرفشو تبدیل به یک فرم بکنه. فیلمساز، مجسمه ساز، طراح لباس، عکاس، طراح صحنه. امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد ایده پردازی، روش تعاملش با ایده ها، شکل گرفتن ایده ها تو ذهنش صحبت کنیم. انقدر دغدغه داری دیگه تو فرصت حتی اینو نداری که به این فکر کنی چجوری میتونم درست اجرا کنم. روز قبلش یا توی اون تنهاییه تخیل میکنم روز ضبط یا روز اجرا رو. چی کار داره انجام میده که کارهاش شخصی مال خودش میشه، امضادار میشه، یونیک میمونه. من میدونی مثل چی میمونه؟ مثل یه استیجی میمونه که احساس میکنی همه منتظرن تو یه کاری انجام بدی که باحال باشه دست بزنن بعدش، فقط با این تفاوت که کسی نمیشناستت، کسی شاید اونقدر نگات نکنه، ولی منتالی این حس مثلا توی کافه اینو ایجاد میشه برام. چه کار داره میکنه که شخص خودش توی تعاملات انسانی که داره، توی جهانبینی که داره، شخصیت خودش رو بتونه حفظ کنه. برون سپاری میکنم، ولی برون سپاری که باز تزریق بکنی ایده‌تو به اون در واقع میشه گفت تیم، از طریق اون تکنیکای اجرایی. در مورد فعالیت در قالب یک تیم خلاقه با هم دیگه گپ زدیم. به نظرم همسو کردن تیمت خودش یک مهارتیه که باید به واسطه اجتماعی شدن کسبش بکنی. در مورد روش هایی که برای توسعه ایده ها داره صحبت کردیم. اینجوری بودم که این ایده مثلا ترسناک بوده برام، مثلا نکنه آدمو خیلی بعدشون بیاد، نکنه پسش بزنن، نکنه مثلا لیبلای عجیب غریب بهم بچسبونن، ولی باز یه لجبازی هست که میگم اتفاقا این باید اتفاق بیفته چون آدم میترسه. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جذابه، با من و پیام قربانی همراه باشید. بیشتر از 60% کسایی که کوزی کورنر رو دیدن یا شنیدن بخشی از کامیونیتیش نشدن. چرا؟ پیام، تو میدونی کوزی کورنرت کجاست؟ کیا؟ چه موقعی خلاق ترین حالت ممکن خودتی؟ به لحاظ مکانی فکر کنم توی توالت، واقعا جدی بدون شوخی. بعد تو محیط یکم عجیب غریب تر. اینو توی چیزام هم نوشتم، مثلا مانیفستم و اینا، مثلا راجب خصوصیاتم و جایی که این اتفاق مثلا خلاقیت بیشتر میشه توی محیط یکم غیر معمول تر و شاید خیلی جاها شلوغ تر، مثلا مثل چه میدونم وسیله نقلیه عمومی یا کافه یا مثلا حالا توالت یه ذره جریقش فرق میکنه، ولی اونجا خیلی احساس میکنم خودمم. یعنی یک تنهایی که تو ترس از تنهایی هم نداشته باشی، یعنی مثلا بدونی که خب اون بیرون یه عده آدم هستن، یا مثلا اطرافم یه سری آدم نشستن که کاری بهم ندارن، ولی شاید اون تنهایی هم داره دیده میشه. اونجا خیلی اتفاقی باحالی میفته. به خاطر من خیلی اوقات مثلا مرحله پست پروداکشن کارامو یا ایده پردازی کارامو میرم توی کافه یا محیط شلوغ انجام میدم. تا الان چیش ویژگی خاصی برات ایجاد کرده؟ این صدای نه فوکس خیلی تو این حالت میتونی متمرکزتر کار کنی؟ فوکس میشم. جا جالب. آره مثلا توی کافه، یه کافه شلوغ، حالا به غیر از بحث صدا و اینا، اگر اون صدا رو من بتونم قطع کنم که حواسم پرت نشه، مثلا با هدفون یا مثلا موسیقی که خودم بهش گوش میدم، اتفاقی که میفته فوکس هم بیشتر میشه، چون دیگه کارهای دیگه نمیتونم انجام بدم. مثلا توی استودیو یا خونه
مثلا بلند میشی شاید یه چیزی بخوری، یه دست مثلا پی اس بزنی، یه ذره لم بدی، مثلا حالا با موبایلت چیزایی ببینی و همیشه مغز اینجوریه که بهانه گیر میاره برای اینکه فرار کنه. بعد توی کافه و جایی که شلوغه این اتفاق نمیافته. میدونی مثلا چی میمونه؟ مثلا یه استیجی میمونه که احساس میکنی همه منتظرن توی کاری انجام بدی که باحال باشه دست بزنن بعدش، فقط با این تفاوت که کسی نمیشناستت، کسی شاید اونقدر نگات نکنه، ولی منتالی این حس مثلا توی کافه و اینا ایجاد میشه برام. یعنی هم یه حس مرکز توجه بودن رو داری میگیری وقتی اونجایی، هم میتونی با قطع کردن خودت از اون سر و صداها متمرکز عمل کنی. مثال میگم، مثلا شاید نتونی توی صندلی کافه مثلا پاهاتو اینجوری بندازی روی میز، مثلا لم بدی یا موبایلتو چک کنی. این میشه اون بخشی که تو حواستو جمع میکنی که کسی نگاه نکنه، مثلا کسی چیزی نگه و فلان و اینا. و باقیش هم که اون احساس آرامش و فوکسه مربوط به اینه که تو باید بشینی یه کاری توی یه پریود زمانی مشخصی انجام بدی دیگه نصف شبی وجود نداره، کافه ممکنه تعطیل کنه، نمیدونم تایم زیاد نتونی بشینی و بنابراین اونجاها خیلی اتفاقای باحالی میفته. حتی من چند سال پیش یه یعنی یه فکری کردم برای اینکه بتونم توی سفرم کار کنم، مثلا توی هواپیما و قطار، و این کارم زیاد انجام دادم. یه لپتاپ گرفتم که مثلا حالا کانفیگش چیزی باشه که میتونم باش در واقع ویژوال و طراحی اینا انجام بدم و میرفتم سفر دیگه. خودمو محدود نمیکردم به پروژه هام یا چیز، من مدام مثلا تو سفر بودم و از اون طرف پروژه‌ای هم داشتم که خیلی برام مهم بوده و دوستشون داشتم و خیلی از کارهایی که میبینی مثلا ویژوال حتی سنگینم داره رو من تو سفر انجام دادم. 2 موضوع بعد از تمرکزه اومدی در مورد این صحبت کردی که بتونم ایده پردازی کنم، توسعهش بدم، خودم رو مجبور میکنم توی محدودیتی قرار بگیرم تا این کار رو انجام بدم. کافه ممکنه تعطیل بشه، با هم میزو خالی کنم. این محدودیت زمانیه داره بهت کمک میکنه برای اینکه ذهنت فعالتر باشه یا از یه جنس دیگه‌ای داری ازش استفاده میکنی؟ ببین به نظرم این موضوع خیلی به تیپ شخصیتی آدمو ربط داره. مثلا تو اگر پرش افکار داشته باشی این موضوع میتونه کمک بکنه. داشتن ددلاین، محدود بودن زمان و مکان، یعنی تو اینکه همه جا هم نتونی بری یا همه کارم نتونی بکنی باعث فوکس شدم. ولی توی یه سری از مراحل کار، مثلا فرضاً اگر که من توی مسیر یک سفری ایده‌ای به ذهنم میرسه، اون ایده ناب برای اون مکان، مثلا شاید یک حسی به من دست داده روی هواپیما در حال تماشای ابرا و اون حسه شاید مثلا دیگه توی کافه تکرار شدنی نباشه، در نتیجه اون رو باید قاپید. یعنی اون ماهیگیریه رو توی اون هواپیما و اون سفر باید انجام داد. خب توی ایده پردازی هم داریم دیگه، یعنی بحث ماهی گرفتن همیشه مثلا در مورد ایده ها که صحبت میکنیم مثل یه جور فیشینگ. آره. بنابراین اون دفترچه‌ای که وجود داره برای برین استورمینگ کردن تنهایی و نمیدونم ایده‌ای که نابر و نوشتن، اونا میتونه توی یه جایی اتفاق بیفته، ولی زمانی که کار باید اجرا بشود دیگه اون وقت اون محدودیت کمک میکنه. چرا؟ چون من شناختی که از خودم دارم میدونم انرژیم زیاده، مثلا هی پرش افکارم دارم، هی دارم میخواد بپرم برم اون کار انجام بدم، بپرم برم حالا 2 بالانس بزنم، 2 نمیدونم بارفیکس برم، در نتیجه کاره میمونه. و یه چیز دیگه‌ای هم که باید بهم ثابت شده این که توی یک پریود زمانی مشخصی کار به یک پختگی میرسه که بیشتر از اون شفته میشه، کمتر از اون خامه. در نتیجه این پریود زمانی مشخص مستلزم اینه که تو مدام روی پروژه کار کنی، فکر بکنی، ببینیش، بسنجیش و در نهایت برسه به اون ماحصلی که میخوای. در غیر این صورت با توجه به شناختی که از خودم دارم یا خام میمونه یا شفته میشه. این زمانه رو حسی متوجه میشی که کی الان آماده شده، کی کامل پخته. خیلی جاها حسیه، خیلی جاها هم ددلاین کار است. احساس خطر کردن، احساس خطر خیلی به من کمک کرده. مثلا احساس این که کار بد بشه، احساس این که تاچ خودم توی کار نباشه، احساس این که در نهایت اون ایده اولیه‌ای که داشتم براش خیلی ذوق داشتم توی تصویر اون شکلی دیده نشه. میدونی این احساسه و ترسه باعث میشه که صد خودم رو بذارم برای ایده ناب دادن.
و اجرای تمیز کردن. در نتیجه این یه معیاریه که میشه فهمید. یعنی تو وقتی که خیالت راحت میشه یا مثلا ترس میاد سراغت که آیا این ایده خوبه یا خوب نیست، به عنوان یک ایده‌ای که برای اولین بار داری میبینیش، این برای من یه نشونه است. میفهمم به اون پختگی رسیده و بیشتر از اون نباید دست پیش بزنم. ولی یه وقتایی که تو فکر میکنی که ایده‌ت خیلی قشنگه و حتما همه دوست خواهند داشت و اینا، اونجا نباید بهش اعتماد کنی، به دلیل اینکه به نظر من مغز ما خیلی چیزا رو دیده و همیشه هم خب مثلا تو یه فیلم خوب میبینی ناخودآگاه پس ذهنت میشینه. بعد یه اثری اگر خلق بکنی، یه تاچی از اون فیلم داشته باشه، مغزت فکر میکنه که خیلی باحال و ایدئاله، در صورتی که اونجا باید شک کنه آدم به نظرم. و معمولا هم اینجوری بوده که گل کارام زمانی اتفاق افتاده که اینجوری بودم که این ایده مثلا ترسناک بوده برام، مثلا نکنه آدمو خیلی بعدشون بیاد، نکنه پسش بزنن، نکنه مثلا لیبلای عجیب غریب بهم بچسبونن. ولی باز یه لجبازی هست که میگم اتفاقا این باید اتفاق بیفته چون آدم میترسه. مثلا سر پروژه بوسه صحنه‌ای که ما میبینیم 2 تا خانوم در هم تنیده شدن، خیلی مثلا حالت مثلا اسپیرالی و اینا دارن، شبیه 2 تا مار دارن همو میبوسن. خب صحنه اول که میبینی تو فکر میکنی که خب 2 تا خانوم دارن همدیگر میبوسن و اگر مثلا چه میدونم بخوای اینو ربطش بدی به مسائل سکشوال، خب خیلی مثلا چیزی برای گفتن نداره. ولی بیس اون ایده کانسپتش این بوده که خود رو دوست داشتن. تصور بکن یه خودی از خودت بیرون هست که میتونی ببوسیش، چقدر دوستش داری، چقدر مثلا میتونی باهاش فرنچ کیس بکنی، چقدر مثلا تو آغوش خودت بکشیش. آره دقیقاً. هرچه باد آباد باشد، هرچه باد آباد باشد، هرچه باد آباد باشد، هرچه باد آباد. ایده بیسش این بوده، ولی خب ظاهرش که نگاه میکنی ممکنه مثلا چیزای دیگه برداشت بشه، ولی ترس داشت موقعی که داشتن. میتونیم اینطوری بهش نگاه کنیم که تو حتی برای ارزیابی ایده‌هات میای ببینی که چقدر از اجرایی شدنش ترس برات میداره و ببری سمت اینکه این چون الان منو داره میبره به یک جایی که ناامنی توش هست، برم انجامش بدم، انرژی میگیری. آره سلولا این بر اونور میدوئر، مثلا همه چی خیلی شلوغ خلوق میشه. آره اصولا جور کردن اسباب و اساسیه مورد نیاز برای ایده پردازی با برای اجرا متفاوته. بله. مثلا تو شاید راحت نتونی یه کامپیوتر کانفیگ بالا رو ببری توی هواپیما، خب ولی خیلی راحت میتونی یه نوتبوک داشته باشی. این برای من همیشه تفاوت ایجاد میکرد. میدیدم یه سری ایده‌های خیلی ناب ممکنه داشته باشم که توی اجرا اونقدری دیگه دوستشون ندارم، یا اصلا به نظرم این اتفاق میفته زمانی که شما ایده پردازی میکنی تنهایی، دارای یک خصوصیاتیه اون جایی که هستی، مثلا زمانت، آرامش داری و محیطه شاید محیطیه که دلت میخواد. ولی یهو وقتی از اون فضای ایده پردازی بلند میشی میری تو فضای اجرا، کلی آدم دارن میرن میان، هر کی قور میزنه قور نمیزنه، بازیگر مثلا ممکنه تو فردا دیگه نداشته باشی، یکی سفر داره، اون یکی نمیدونم داره لوکیشن هنوز آماده چیزو چی میگن این صحنه رو آماده میکنه. انقدر دغدغه داری دیگه تو فرصت حتی اینو نداری که به این فکر کنی چجوری میتونم درست اجرا کنم. خب حالا این تجربه‌ایه که به نسبت تیپ شخصیتی آدم به نظرم میتونه مدیریتش بکنه. یه کسایی هستن که توی شلوغی خیلی بهتر میتونن ارگانایز بکنن، یه کسایی هستن نمیتونن این کارو بکنن. من جفت اینا هستم، یعنی خیلی جا اصلا مدیریتم بهتر میشه توی خیلی جنبه‌ها، توی یه سری جنبه‌ها چون میدونم که یه سری کارا نشدنیه، روز قبلش یا توی اون تنهاییه تخیل میکنم روز ضبط یا روز اجرا رو که الان قراره فلان کسک بیاد چه قوری بزنه، الان چه مشکلی قراره ایجاد بشه. خودت شروع کنی آماده کردن برای اتفاقاتی که ممکنه بیفته. آره حتی سناریوهای مختلف مینویسی که اگر مثلا فلان کس فلان مشکل خورد این سولوشنشه. حالا
اگه راه داشته باشه میسپارم به آدما. این که میگم مولتی تاسک بودن، مثلا این آدما خیلی کمک کننده است. فرضاً تصویر بردار من اصولا خیلی خوب بلده ارگانایز بکنه، خب چون مثلا خودش کار کارگردانی بلده، با آدما خیلی خوب میتونه حرف بزنه، برونگراست. از اون طرف آدم مثلا جوریه که حرفش برو داره، میدونم فلان مشکل اگر به وجود بیاد اون آدم میتونه خیلی راحتی موضوع رو حل کنه. خب بعد برای اینکه ما روز شوتینگ فقط فوکسمون رو بذاریم روی اجرا و خلاق باشیم، اینا رو همه رو تقسیم میکنم بین آدما. هر بخشش خودم بتونم انجام میدم، اگر نه میسپارم به آدما. مثلا من حتی سر پروژه فیلمم چون خودم باید بازی میکردم، منشی صحنه و دستیار کارگردان تو وظیفش یعنی سنگین‌تر شده بود کارش. ما 2 ماه مدام با هم جلسه میذاشتیم، تمام دکوپاژ پلان به پلان همه رو با هم فیکس کردیم. صحنه‌هایی که نیاز به چه میدونم راکورد داشت همه رو با هم چک کردیم. یعنی عملا میشه گفت توی اون 2 ماه اون بخش چیپ کارگردان خودم و دیتاهاشو انتقال دادم به یه شخص دیگه. خب و خیلی هم اوکی بود و رفتیم و خیلی عمل کرد. حالا بماند که خود این آدم خیلی قابله، خیلی آدم حرفه‌ایه، ولی به هر صورت کانسپت وقتی که جدیده، مثلا توضیحش یکم سخته، یه ذره تصمیم گرفتن توی شرایط سخت چیز میشه، سخت‌تر میشه دیگه. یعنی مثلا اگر یه پلانو تو یه جور دیگه‌ای بگیری، چون کانسپت توی ذهن خودت هست، میتونی یه تصمیم جدیدی براش بگیری که لطمه نخوره به فضای کلی کارت، ولی اون آدم ممکنه نتونه. بنابراین اینا رو انتقال دادم و اینها و حواسش به همه چی بود و حالا خودم بازی میکردم و اینا. در نهایت به بهترین شکلی که میشد جمع شد. فقط ما 2 تا سوتی دادیم که اونم سوتی راکوردی بود، یعنی در حد مثلا حذف کردن یا آبجکت از روی دیوار و اینا با ویژوال که اونم تو پست انجام میشه. ولی خب یه سوالی الان برای من پیش میاد. خب چون من میشناسمت، مدلت هم میدونم دیگه، آدمی هستی که خیلی ماجراجویی شخصی، هر پروژه، هر کاری که داری انجام میدی برای شخص خودت، برای همین دخیل بودن خودت توی موضوع و همه چی و اونجوری که تو ذهنت هست اجرا شدنه برات اهمیت پیدا میکنه. حالا وقتی مثلا داری در مورد پروژه‌ای صحبت میکنی که آدما رو داری میای سینک میکنی با خودت، ولی یه بخشی رو تصمیم گیری رو داری به اونا میسپاری. خب به عنوان مثال برای فیلمی که داری تعریف میکنی، تو جلوی دوربین داشتی بازی میکردی، اون ور پشت مانیتور نشسته داره میبینه چه اتفاقی میفته، چه جوریه. خب این اعتماد کردنه چطوری اتفاق میفته؟ خب همین دیگه. ببین اصولاً قبل از این که چیز بکنیم، من هم تیم ورک دوست دارم، هم یه جاهایی محدود کننده میبینم. به خاطر همین میگم تیمای بزرگ شاید خیلی نتونه اثر کامپکت مثلا آرتیستیک خلق بکنه، خب بنا به دلایلی، ولی هندل کردنش اینجوری میشه که حالا یه پا من پشت صحنه هست، کاری یه ذره سخت‌تر میشه. مثلا نگاه کنی تصویرای پشت صحنه هم فیلم هیمنو، مثلا با گیریم و لباس و اینا هم نشستم مثلا پشت دوربین دارم نگاه میکنم بابا چی عذاب در اومده، یا مثلا دیالوگا رو بعد از ضبط شدن مثلا همه رو چک کردیم ما با هم. منتها یه بخشش وسواس کاریه که تو نمیتونی اصلا به کسی اعتماد کنی. بله. خب یه بخشش هم اینه که من روم نشد اینطوری. آره. حالا از اون طرفم من با خودم مدام توی چالنجم که نه، تیم ورک خیلی خوبه، آدما خیلی مثلا قابلیتاشون شاید حتی خیلی بیشتر از اون انتظارات یا مثلا اون متنی که نوشته شده باشه بتونن یه چیزی اضافه بکنن. توی یه جنبه‌ای اینجوری هست، ولی من به شخصه برای کارهایی که برای اولین بار یا به یه شکل دیگه جدیدی داره انجام میشه تجربه خوبی از این موضوع ندارم. چون ببین آدما وقتی که میان سر یک پروژه‌ای که شاید مثلا خیلی به اندازه تو اشراف کانسپت و همه چی ندارن، در نهایت تصمیماتو بر اساس سلیقه خودشون میگیرن. بله. یعنی اگر یک پلانی در نیاد به نسبت یونیک بودن و مدل مغز و فکری تو تصمیم نمیگیرن، به نسبت در واقع یونیک بودن و سیستم فکری خودشون تصمیم میگیرن. اینو اگر بخوای جلوشو بگیری بهتره که همین وسواسه رو حفظش بکنی. یعنی من همیشه میگم همه
دارن تلاش میکنن چه میدونم ADHD یا مثلا راجع به OCD صحبت بکنن و خود همون کلی جا سازنده است. الان مثلا شاینینگ چرا پروداکشنش یا اون فرم کلیش جذابه؟ شاید اصلا اون کارگردان OCD داشته بله یا یک سری بیماریایی داشته که در نهایت توی کارش تاثیر گذاشته. چرا باید هی بیایم انگولک کنیم تو اتاق حلش کنیم؟ 234 و 237 234 نمیدونم مستند رو دیدی یا نه که در موردش آره که اصلا اون اتاق رو راجبش حرف میزنه. آره همه چی رو میاد. بعد اصلا آدم شوکه میشه که حتی تایمینگ چه میدونم فلان اتفاقا، فلان جمله گفتن، فلان چیزو دیدن یا شنیدن همه برنامه ریزی شده است. به من مثلا شاینینگ رو نشستم این اواخر دوباره دیدم، بعد دیدم یه مثلا شات، یه لانگ شات نشون میده از بچه‌ها داره رو موکت با ماشینا بازی میکنه. خب اگه خاطرت باشه بعد توی اون پلان مثلا بعد یه کات میخوره عوض شده بک‌گراندش. آره فکر کنم روی اون موکت کردیم. ممکنه آره. ممکنه. بعد من میگم تو چقدر باید نسبت به هر پلان وسواس داشته باشی که نتونی تحمل کنی اون پایه مثلا چه گلدون تو باشه. خب حاضر باشی حتی راکورده رو به همش بریزی که هر کدوم از اون قابای مثلا چیز فیلم تبدیل به یک نقاشی بشه. و به نظرم باحال دیگه، چرا که نه؟ آره هرچی مریضیمون رو بیشتر خرج بکنیم شاید اتفاق بهتری بیفته. این موضوعی که داری میگی به نظرم یه جورایی داری انگوش میذاری روی این که کارا رو داریم شخصی میکنیم. حالا برای خودت داری میگی کارتو داری شخصی میکنی، اون چیزایی که مال خودت رو میاری تو دل پروژه و از اونور با لید کردن بچه‌ها جوری نگهش میداری که شخصی سازی برای شخص اونا نشه. آره درسته. یعنی میای یه هویتی رو انگار خلق میکنی، بعد یه چارچوب و یه گایدلاینی هم درست میکنی براش که بچه حواستون باید باشه اینجوری باید اجراشه. حالا برای اینکه مثلا بتونیم اینو ملموس‌ترش کنیم میتونیم در مورد همین طراح صحنه اخیرت صحبت کنیم. الان برای موزیکال شازده کوچولو خب معلومه هر شب باید اونا ترمیم بشه، باید از نوع این کار اتفاق بیفته، ولی فکر نکنم تو هر شب پاشی بری اونجا بالا سر بچه‌ها. آره ببین اومدی حالا ترینشون کردی روی چه چیزایی اساس باشن، وسواس داشته باشن. آره تیم با تو همسو میشه. خب حتی اگر ندونه در نهایت به کجا قراره که ختم بشه، تو با خیلی کارا میتونی با استوری بورد، با کانسپت بورد، با کی ویژوال اینا رو همه رو مشخص بکنی. و اتفاقا وقتی که آدما میبینن با یه چیز جدیدی طرفن، یه ذره شاید ذهنشون بیشتر قلقلکی شه و با دیفالت به نظرم برای هر پروژه‌ای باید این کارو کرد، مگر اینکه حالا خیلی ریگولار باشه و مثلا کار رئال روتین همه چی مثلا سر جاش و اینا، تو متخصص برمی‌داری برای هر قسمت میذاری سر جاش و مثل پازل کامل میشه. ولی وقتی یه ایده نوعی داری که دلت میخواد اجراش بکنی یا به نظرت میاد که این اتفاق آوانگارد و درستیه، اون وقت آره باید یکم بیشتر راجع به پروژه صحبت کرد. شاید اصلا خیلی اوقات توی اون جلسه برین استورمینگ بهتری که همه باشن. حتی مثلا چه میدونم کسی که برای اجرای لباس داره میادی، کسی که برای اجرای اون لوکیشن داره میاد. بنابراین به نظرم همسو کردن تیمت خودش یک مهارتیه که باید به واسطه اجتماعی شدن کسبش بکنی. یعنی چی؟ یعنی که تو اگر آدم درونگرایی هستی و نمیتونی خیلی خوب ارتباط برقرار کنی یا نمیتونی یک کسی رو متقاعد کنی به عنوان بازیگر یا به عنوان مدل یک لباس خاصی بپوشه یا یک اکت خاصی بکنه، باید تلاشتو بیشتر کنی برای اینکه اون بخش خیلی مهمیه. یعنی لحظه‌ای که مدل یا بازیگر داره بازی میکنه اون نقش رو یک فرضاً فضای جدیدی قراره که خلق بکنه، باید خودش باشه با تاچ تو. میدونی؟ یعنی نباید یک چیز فیکی از آب در بیاد که فقط اون رول رو اجرا میکنه، باید درکش بکنه و این درک کردنه به واسطه صحبت کردن زیاد. خب الان من متوجه یه چیز دیگه ای هم شدم. برای همینه که تو تمام کارات از طراحی صحنه، طراحی لباس، طراحی صوتی و موسیقیایی، حرکت دوربین، حالا الان داریم در مورد کارهای تصویری میگیم که این کاریه دیگه،
یا حتی مثلا تو کارهای حجمی، اینستالیشن، مجسمه، به هر دیتیلی که وجود داشته خودت اول فکر کردی که بتونی با بچهای تیمتون رو کامیونیکیت کنی. آره دیگه. بعد اون وقت چجوریه چون تو اگه بلد نباشی، جدا از این که تو باهاشون دیالوگ میکنی، آیا مثلا بوکلتی در میاری بهشون میدی که، یا مثلا چه میدونم یه لیستی درست میکنی، چک لیستی که حواست باید به همه اینا باشه، هر سری باید اینا رو چک کنی، از این کارا هم میکنی یا نه؟ آره باید بکنیم دیگه. اصلا گفتم راجبش. ببین مثلا خود استوری بورد یا مثلا کی ویژوال توی کارهایی که یه ذره عجیب غریب تره خیلی کمک میکنه. مثلا چه میدونم فرضاً توی همون فیلم هیمن ما توضیح صحنمون این بود که یک فضای لایتناهی داریم که تا چشم کار میکنه علف هرز دیده میشه و آسمون سیاهه. خب بعد بیننده اینجوری فکر میکنه خب ما الان کجاییم؟ اگه روی کره زمینیم پس چرا علف‌ها روشنن، آسمون تیره است، آبی نیست؟ اگر مثلا یک جای دیگه‌ای هستیم چرا مثلا منبع نوری دیده نمیشه؟ اگه میدونی هی سوال این شکلی که اون اصلا کمک میکنه که یک فضای جدیدی خلق بشه. اینو وقتی که تیم وی اف ایکس یا حالا مثلا اون تیمی که مربوط به اجرا میشن دارن اجرا میکنن باید تصویر دقیق داشته باشن به عنوان ریفرنس، که این با مت پینتینگ حالا مثلا تو یه سری عکس‌ها رو تلفیق کنی با هم، یا مثلا یه سری سورس از جای دیگه مثلا سیاره‌های دیگه بیاری توضیح بدی، بگی آقا مثلا فرضاً اگر روی یک سیاره‌ای باشیم که اتمسفر نداره یا اتمسفرش از یک سری ذراتی تشکیل نشده که در نهایت بر اثر برخورد نور خورشید آبی بشه، اینو ما اتمسفرش رو قاعدتاً توی افق و اینا سیاه می‌بینیم. خب این خودش میتونه یک چیزی باشه دیگه، یعنی آسمون کامل سیاهه تو روز، مثلا انگار فکر کن تو رو مریخ یا رو مثلا ماهی. این میشه یک ریفرنس. ولی باز اگر تو بخوای دقیق اینو بیشتر توضیح بدی باید اون کی ویژوال رو داشته باشی و بیشتر راجبش صحبت بکنی. من خب همیشه دغدغه‌ام طراحی بوده. تو هنرستانم طراحی آناتومی خیلی زیاد کار کردم، طراحی چه می‌دونم همه چیز کار کردم، چون معتقدم هر آدمی برای پیشبرد کارش مخصوصا توی هنرایی که بیشتر ربط به تصویر داره باید حتما طراحی بلد باشه برای اینکه بتونه حرفشو تبدیل به یک فرم بکنه. خب این خیلی مهمه و تو شاید توی یه فیلم رئال بتونی با تصویربردار صحبت بکنی، دکوپاژ و اونجوری که فکر میکنه درست‌تر تغییر بده و در نهایت هم باحال بشه. ولی تو فیلمایی که به نظر من یکم فرم بیس‌تره و مثلا تو فضا سازی داری و یک تخیلی رو قرار خرج بکنی که به عنوان اولین بار داره اجرا میشه، باید همه اینا رو بلد باشی. خب و من معتقدم میگم هر چقدر اون ایده ناب‌تر باشه تو بیشتر باید اشراف داشته باشی به مراحلش. به خاطر همین میگم من به عنوان یک کسی که نیاز دارم به ویژوال افکت باید بلدش باشم، نیاز دارم به طراحی باید بلدش باشم، نیاز دارم به مثلا یک کامپوزیشن مثلا خاصی باید بلدش باشم و در نهایت برای پیشبرد بهتر پروژم و تسریع توی زمان اینو میام برون سپاری میکنم. ولی برون سپاری که باز تزریق بکنی تو ایده‌تو به اون در واقع میشه گفت تیم از طریق اون تکنیکای اجرایی که ویژوال طراحی کردن، نمیدونم حالا تکنیکای ویژوال افکت بلد بودن، نمیدونم فرضاً فرم تا چه حد باید بلد باشی؟ یعنی خودت ببین تا چقدر من دغدغه‌شو دارم، میگی که فقط دیالوگر رو داشته باشی یا حتی یه سری چیزای تکنیکال تخصصی ترم از زاویه خودت ورود میکنی؟ ببین به مثلا میدونیم اصلا چجوریه. الان تو سفارش کارو به من دادی که مثلا فلان کارو برای تو انجام بدم، اومدی بریفت هم کامل بهم دادی، گفتی این مدلی باشه این شکلی باشه، بعد ممکنه تو طول پروژه بیای بگی که ببین اجرا این مدلی تو اجرا کردی، اینجوری اجرا نکن، اینجوری اجراش کن تا اون چیزی که من میگم در بیاد. اتفاق میفته. یعنی حتی پاتو یه ذره اگر جلوترم میذاری. این در صورتیه که اون آدمه چیزی به پروژه اضافه نکنه، ولی یه وقت هست میبینی اون تجربه زیستی توی کارش داره که یه چیزی اضافه میکنه به پروژه که خیلی جذابه. مثلا من سر همین پروژه فیلمم با یه دختری کار کردم که دو تا از کاستومای در واقع میشه گفت کاراکترامون کار کرد. این در واقع میشه گفت اوریگامی کار میکرد و به اضافه این اوریگامی فشن، آره معماری ایرانی و مثلا مقرنس‌کاری رو آورده بود توی لباس، خیلی به نظرم جذاب بود و دیدم که خب خیلی اتفاق باحالیه و لباس و فرم کلیشو توضیح دادم که قراره که ما کاراکترمون مثلا از یه جایی به بعد پاهاش دراز بشه،
بعد آستینای خیلی بلند داشته باشه یا مثلا یه هدپیس عجیبی رو سرش باشه و اینها و طبق این طراحی کنه. و رفته بود مثلا یه دونه از اون آستینا رو با 107 تیکه اوریگامی به هم چسبیده شده مثلا ساخته بود. واو. خب آره. و خب من دیدم یهو مثلا اینجوری شدم که خب اوکی دیگه این فرق داره با اون ایده اولیه ولی خیلی جذاب‌تر از اون خواهد شد. همین که من نشستم الان دارم اینو پوزشو میدم برای کار خوب اون خانومه. و این اتفاق هم زیاد میفته ولی اصولاً توی این مدلی هم نیستش که نه اینی که میگم باید باشه. نگاه میکنی میسنجی ببینی تو موقعیت چقدر پیش میره. آره و طبق تجربه مثلا خیلی اوقات شده تا این سالا آدمای خیلی برای همین پس حالا قبل ضبط داشتی در مورد این صحبت میکردی که یه سری فعالیت ها رو وقتی میای کامل همه چیشو برنامه ریزی میکنی میفته. آفرین. یا مثلا تو همیشه آدما ایده‌های خیلی جذابی دارن توی ذهنشون ولی به مرحله اجرا میرسه میبینی مثلا این 100 تاش اجرا شده تو کل دنیا مثلا اساسا پینترست سرچ کنی وجود داره. به خاطر این بعد آدمون خطا کرد. یعنی مغز ساختارش یه جوریه داخل خودش نمیتونه ارگانایز بکنه. شما وقتی داری یه ایده پردازی میکنی اینقدر برای پیچیده و جذابه که فکر میکنی خب همینه دیگه. بعد میای اجراش میکنی میبینی نه در نیومد. به همین دلیل اون آزمون خطای کمک میکنه که پخته ترش بکنی. و دلیلش هم اینجوری میتونم بهت بگم. شما متن فیلمنامه یا اصلا یک داستان قدیمی رو یک رمانی رو میخونی خب که رمانه به نظرت خیلی پیچیده و جذابه بعد میان فیلمشو میسازن بعد میگی این فیلم در نیومده. دلیلش این نیست که فیلم خوب نیست. دلیلش اینه که تو ذهنت تخیل کردی و پیچیده تخیلش کردی و اون جوری که خودت دلت میخواسته بزرگ دیدیش ولی تو فیلم حالا به اندازه‌ای بوده که میشده که اجراش کرد. مثلا هری پاتر اینجوریه، لورد آف د رینگز اینجوریه. مثلا همه کسایی که نسخه کتابو خوندن خیلی میگن هیوج‌تر و خفن‌تره ولی مثلا تو فیلم اینجوری نیست. یعنی میشه اینطوری دید که تو طراحی هستی که تمام کارهایی که داری انجام میدی رو به عنوان ابزار نگاه میکنی برای انتقال ایده‌ات، برای ارتباط برقرار کردن با آدما. ببین این که من میگم طراح، مثلا طراحی کانسپت هم طراحی از نظر من به حساب میاد. یا یک رودمپی رو تو طراحی میکنی برای ساخت پروژت، اونم باز طراحی به حساب میاد. یعنی اینکه چطور صحبت بکنی، چطور ایده‌ت رو انتقال بدی، اینا از نظر من همه طراحیه. به خاطر همین یک کاتگوری کلی میبینم اینو که شاخه‌های کوچیک‌تر مثلا اجرای لباس و اجرای صحنه و آشنایی با متریال و ویژوال افکت و کارگردانی و همه اینا انگار میاد زیر شاخش. یعنی اگر مثلا شما یک کارگردانی باشی که یک فیلمی میسازه که اشراف داره به همه مراحلش، میشی فیلمساز قاعدتاً. ولی اگر نه فقط کارگردانی بکنی، فرم و آرت دایرکشن و اینا با بقیه باشه، که میشی فقط یک کارگردان. بنابراین من میگم که مثلا اون فیلمساز رو توی یک اشل بزرگتری که همه کارهای هنری رو انجام میده اگه بخوایم در نظر بگیریم، اون طراح یک ایده است. خب کاملا درست. مثلا مثل دیوید لینچ، مثلا حالا مدیومه متفاوته ولی این آدم دارای یک ایده و یک اتمسفریه توی مغزش که میاد حالا طراحی میکنه یا فکر میکنه ببینه از چه راهی میتونه اینو انتقال بده بهتر. حالا یه وقتایی توی نقاشی، یه وقتایی توی فیلم. بنابراین تجربه گرام جالبه. یعنی مثالی که زدی داشتم پیش خودم میگفتم مثلا چرا نیومدش هم کوبریکی که قبل‌تر در موردش حرف زدیم رو بگه، چرا نیومدش یکی مثلا فینچر رو بگه، چرا داره لینچ رو میگه. لینچی که کار موزیک میکنه، نقاشی میکنه، مجسمه سازی میکنه، فیلم سازی میکنه. اون جزء آدماییه که من بهش فکر میکنم. یه ارجایی هم داشتی یا گفتی ماهی گرفتم، منو سریع بردش سمت کتاب مستر کلاسش راجع به این موضوع صحبت. اصلا یه کتاب مفصلی داره Catching the Big Fish اگه اشتباه نکنم. توی مستر کلاسش هم خیلی راجع به این موضوع صحبت میکنه. ولی حالا اینو میخوام بگم که اون آدم به این دلیل برای من جذابه که خودشو محدود نکرده. یعنی داره زندگی میدونی که از کجا شروع کرد؟ اسکچ آرتیست بود. نه نمیدونم. اسکچ آرتیست بود. آره میشستش برمی داشتش نقاشی اونطوری میکرد، بعد رفت سمت استوری بورد، بعد رفتش سمت انیمیشن. یعنی هی اضافه کرد. میدونی حالا اینو من خودم اینجوری تجربه کردم. من رشته گرافیک انتخاب کردم به دلیل اینکه فکر می‌کردم گرافیک خیلی باحاله. بعد رفتم توش دیدم ارضا نمیشم، همش چقدر محدودم، باید راپید وردی اینجوری بکشینیم. بعد حتی یادمه سر کلاس
تصویرسازی استاد خیلی اینجوری بود که تو د پوینت باید توی این گاید کار بکنی و اینا و هرس منو در میاد و اینقدر خاطر بدی مونده از اون آدم به دلیل اینکه مدام من با این سر جنگ داشتم که چرا تو اینجوری کار میکنی، به من میگفت مثلا نباید اینجوری کار بکنی اینا. حالا ولی منظورم اینه که دلیل اینکه دیوید لینچ برای من جذابه دنبال یک تجربه زیستیه که توسط خودش اتفاق میفته، نه چیزی که جامعه بهش گفته، محیط آموزشی بهش گفته. آفرین. هی میره کنکاش میکنه. مثلا من گرافیکر رو انتخاب کردم، بعد دیدم ارضام نمیکنه، رفتم سراغ مجسمه سازی، بعد دیدم مجسمه سازی باحاله، حداقل میشه تاچش کرد، ولی شاید این اگه انیماترونیک که مثلا یه موومنتی داشته باشه آدما رو بیشتر درگیر میکنه، حالا موسیقی اضافه بشه چه بهتر. بعد مثلا سراغ دوباره مدیا، دلیل اینکه آدما رو بیشتر درگیر میکنه چون آدما شاید تلویزیون بیشتر میبینن یا مثلا فیلم میبینن، میشه بهتر ایده‌هاتو انتقال داد و اینها. و الانم یه سری از هنرهایی که خب خیلی برام جذابه مثل ویدیو مپینگ یا فضایی که مثلا کانسپچوال و اینتراکتیو آدما رو درگیر میکنه، به این دلیل جذابه که از نظرم کامل‌تره، هم موسیقی داره، هم نقاشی داره، هم مجسمه داره. بعد آدم میاد اونجا خودش احساساتش با کار درگیر میشه، یه بخشی از کار میشه و کل این مجموعه باعث میشه که یک نوآوری اتفاق بیفته که شاید قبلا بشر کمتر تجربهش کرده. یعنی الان داری به ناخودآگاه داری به من هینت میدی که چیز بعدی که باید منتظر باشیم ازت ببینیم یه تجربه ایمرسیو کامله. شاید، امیدوارم. آره، البته این تجربه رو من تقریبا 6-7 سال پیش توی پروژه‌ای انجام دادم. خیلی هم کار سخت بود ولی به شدت شیرین، که یه شوروم 5x10 در واقع مپینگ شد، کل دیوارا و تمام اجزا رو من براش کانتنت ساخته بودم. یعنی مثلا اگر اون دوربینا رو داشتیم میدیدیم، روی دوربینه مثلا شاید یه آدمی میپری روی لنزش میرفت، اینجوری خیلی چیز بود، همه خیلی دیتیل داشت. آره دیتیل داشت و اینها، و با صدا بیننده متوجه میشد که به کجا باید نگاه بکنه. مثلا اگر قرار بود که یک ماهی که این پروژه چی بودش؟ انجام شده بودش؟ نه، رونمایی از یک برند فرانسوی بود و یه باجت خوبی براش چیز دادن، اختصاص دادن و اینها، و من دیگه تمام تلاشمو کردم که اینتراکتیو ترین حالتی که میشه توی اون شوروم اتفاق بیفته. حالا این که میگم اینتراکتیو، اونجا خیلی اینتراکتیو نبود، فقط اینکه شاید یه تعاملی با صدا و تصویر با بیننده اتفاق میافتاد که بیننده نمیتونست روی اون فضا تاثیر بذاره، ولی دلم میخواد همون فضا رو دوباره مثلا بسازمش و اینتراکتیوش کنم. حالا موضوع این بود که فرضاً اگر یک ماهی قرار بود که از یک طرف وارد مثلا اون فضا بشه، با صدا این نظر بیننده جلب میشد به اون مثلا پنجره، گلدونا شروع میکردن لرزیدن و انگار که با یه صدای گرووی و یک ورود خیلی مهیج این ماهی وارد میشد و مثلا میرفت تو دیوار روبرو که دیگه اونجا با تصویر فالوش میکرد و دوباره روی دیوار روبرو یک مجسمه بزرگی بود که روش مپینگ اتفاق میافتاد و کلی اتفاق حجیم داشتیم که مثلا یه ذره فراتر از یک اسکرین سینما بود که فلت کاملا. اینا برای من خیلی جذابه چون خیلی مدیوم رو درگیر کرده بود و دوست دارم که توی اون فضا کار بکنم که چون میگم دیگه چالش برانگیزتره و آدما بیشتر براشون جذاب و بیشتر احساساتشون درگیر میشه. یه سوال خیلی کلی‌تر تو ذهن من شکل گرفت. چرا اصلا باید برات مهم باشه که این کارا رو انجام بدی؟ خلق کنی، بسازی؟ چی داره تو وجود تو قلقلکت میده که این کار رو داری انجام میدی؟ دلیلش، حالا این سوالا رو که داشتی میپرسیدی، یه سوالی برای خودم ایجاد شد، چرا اصلا باید برات مهم باشه که یه چیزی بسازی که آدما رو درگیر کنه؟ خب همین برای منم دقیقاً همینه. خونت یه چیزی بسازی و حالا مثلا خودت هم حال کنی و بقیه اصلا هم حال کردن یا نکردن، یا نسازی اصلا چیزی. چون خیلی این تو ذهنشون میاد که آها من میتونم مثلا یه ماگ این شکلی درست کنم، ولی همونجا تمام میشه، رهاش میکنم میرن. همین به نظرم یه مرزی وجود داره بین هدفمند کار نکردن و هدفمند کار کردن. خب تو میتونی هدفمند کار نکنی، بشینی تو خونت یه اثری خلق کنی و به نظرت هم بیاد که خیلی آرتیست بزرگی هستی و یه چیزایی با گل سرهم کنی و یه چیز عجیبی شکل بگیره و یه بخشیش از یک اتفاقی ناشی بشه، یک بخشیش هم از یه حالا مثلا یه ایده کوچیکی. خب ولی به واسطه این که من ریاضی فیزیک خوندم و یه تایمی هم ادورتایزینگ کار کردم، خب از ارگانایز کردن ایده ها و اجرا لذت میبرم. از اینکه تو نذاری ایده هر جا دلش میخواد بره
یا بذاری در مرحله اول بره، اگر دیدی درسته نگهش داری، لذت بعد بیای و نردانش ریاضی کنی. حلش کنی. خب یعنی مثلا تو به خاطر همین میگم دیگه، مثلا کسایی که خیلی ایمپرووایز میکنن، یه چیزایی میسازن، رندوم یه چیزای باحالی از آب در میاد. ولی اگه تو بتونی یه کاری بکنی که تمام آثاری که خلق میکنی شاید یه تاچی داشته باشه که آدم رو درگیر بکنه، اون باحاله. چون همه به نظر من در نهایت این کارو میکنن برای توجه گرفتن. شاید نمیدونم، مثلا تو نمیتونی بگی من اگر همین الان بفهمم روی کره زمین تنها و هیچ آدم دیگه ای وجود داره، باز بشینی اثر هنری خلق کنی. نمیدونم. من نه ممکنه. نمیدونیم، ما که اتفاق نیفتاده. من میدونم مثلا خودم برای خودم اگر این ایده‌ای که داری میگی که اگر تنها باشم، من میشینم از صبح تا شب قصه تو ذهنم میبافم، حتی نمینویسم، ضبط نمیکنم، هیچ کاری نمیکنم. نمینویسی، ضبط نمیکنی، چون همه اینا وسیله برای ارتباط برقرار کردن. آره ولی تو ذهنم قصه رو برای خودم تعریف میکنم. من باشم یه نقاشی هم با پام روی شنا بکشم و حالا به نظرم بیاد که یه الینی هم رد میشه مثلا نگاش میکنه، ولی در هر صورت حالا من حرف بقیه رو نمیزنم. خود من به شخصه یک آتشی برای درگیر کردن و توجه و ارتباط برقرار کردن دارم. خب که حالا این میتونه به کودکی ربط داشته باشه، شاید اصلا از یک بیماری که مثل OCD ما صحبت کردیم، مثلا یک ایشویی باشه که از پدر و مادر مثلا توی یک پریود زمانی به من رسیده و جذابه به دلیل اینکه من لذت خلق کردن و لذت بهره برداری رو دوست دارم. شما میتونی یه وقتی یه گلدونی داشته باشی، یه گوجه فرنگی بکاری توش، مثلا خودت پاستا درست کنی بخوری حال کنی، یه وقت از دوست داری به یه عده زیادی گوجه فرنگی بدی، خب با کوالیتی که توی خونت خلقش میکنی. اون برای من خیلی جذابه و اصولا این تعامل با آدما و این گردش انرژی باعث میشه من هی رشد بکنم، دلم میخواد ایده‌های بزرگتر بدم، دلم میخواد با آدما پروژه بزرگتر خلق بکنیم. دلیل اینکه اصلا تیم ورک هم خوشم میاد همینه، کارهایی که تنها آدم نمیتونه بکنه رو توی تیم انجام بده. خب یه موضوع دیگه ای هم که برای من سوال میشه توی مسیر حرفه‌ای و تجربی که از تو دارم میبینم اینه که با اینکه بازخورده خوب گرفتی، پروژه موفق بوده، نرفتی هی سمت اینکه تکرارش کنی، ادامش بدی، بگی همینم دیگه، همین فرمون میرم جلو. آره نه هی میذاری کنار، یه چیز جدید سویچ میکنی، تکنیکای جدید، مواد جدید، متریال جدید. خب تو مگه نمیگی یه بخشی از وجودت داره اقنا میشه با فیدبک خوب گرفتن؟ چرا؟ خوب مچمو گرفتی. درست. یعنی خیلی سوال باحالیه، چون این با هم منافات داره. آره. میگی تو اگه توجه دوست داری میتونی تکرارش کنی، توجه هم بیشتر میشه 100 برابر. یعنی اگه من مثلا اصلا مشکلی که من تو پیجم دارم، آدمای جدید میان میگن مثلا یه دونه فیلم، یه دونه مجسمه، یه دونه موزیک ویدیو این جریان 60% که اگه همش فیلم بود، همش مجسمه، همش نمیدونم چیز، فرضاً هم آدمای بیشتری فالوت میکنن، بیشتر مثلا میفهمن. نه تو ذهنشون این تصویر شکل میگیره، خب آها این پیام مجسمه ساز، این پیام فیلم سازه. مخصوصا تو بحث مدیا و اینا خیلی موضوع مطرحه. یعنی الان خود منم نمیدونم تو رو باید چی خطاب کنم، برای همین وقتی برمیگردی میگی من یک این حالای زیبا در حال دویدن رو فرار کرد. ولی چیزه. آره درست میگی. تو خودت چی میدونی؟ حیوان؟ نه اگه بخوای مثلا یه برچسبی بزنی، خودتو آرتیست مثلا دوست داری صدا کنی، خودت رو چه میدونم مجسمه ساز میبینی. من مثلا توی مثلا توی معرفی خودم همیشه توی مثلا پروپوزال یا مثلا حالا اون مانیفستم و اینا اینجوری معرفی میکنم، میگم من یک فکر کننده هستم، خب که دلش میخواد فکراشو اجرا بکنه. حالا اون فکرها میتونه ایده باشه، میتونه مثلا یک پروسه‌ای باشه یا هر چیزی. در نتیجه دلیل اینکه طراحو برات مثال زدم، گفتم انقدر فوکس میکنم روی این کلمه طراح که طراح شامل طراحی فیلم و نمیدونم نقاشی و همه اینا برای من میشه، خیلی کلیه. بله. و معتقدم این دنیا پر از تجربه است و تو یه بار زندگی میکنی و هر چی بیشتر تجربه کنی خب خیلی باحال‌تره دیگه. حالا یه جایی ابیلیتی و پتانسیل بیشتری داری، بیشتر لذت میبری از فیدبک، چون کارت اونجوری که دلت میخواد در اومده، یه جایی کمتر. ولی در نهایت همین، من خودمو طراح به این دلیل معرفی میکنم که طراح خیلی تعریف جامع‌تر و کاملتر و درستری هم ها. شاید حالا یه لغت برگردیم حالا سوال قبلیه. خب چرا هی تکرار نکردی؟ حالا چرا هی میپری؟ من به نظرم 2 تا موضوع وجود داره. یکی این که اصلا
جذاب شدن و مورد توجه قرار گرفتن هر کدوم از اون پروژه ها رو در گرو جدید بودن و تکرار نشدنش میبینم. یعنی تکرار نشدن توسط خودت یا دیگری؟ خودم. مثلا میگی که آقا یه ایده‌ای اگر من دارم برای اولین بار میدونم داره به تصویر کشیده میشه، حالا چه در مقایسه با خودم چه با دیگری، این دلیل این که شاخکای آدم‌ها رو تیز کرده اینه که جدیده، به چشمشون نخورده تا حالا. خب توی پروژه بعدی دلم میخواد از این تکنیک استفاده بکنم، باز یه غذای جدیدی به آدم‌ها بدم که از اون تیسته یه تجربه جدیدی کسب بکنم و باز شاخکاشون رو تیز بکنه. یکی اینه. یکی دیگه هم اینه که به خودم بی‌توجهی نمی‌کنم. یعنی من معتقدم یک چیزی درونم وجود داره که مثل یک کودک، یک ایمپالای شاد، دلش بخواد بره هر جایی تجربه کسب کنه و لزومی نداره هیچ عامل خارجی رو من تاثیر بذاره. یه ذره قدیه این حرف. یعنی آدمای اطرافم هم خیلی به من میگن قدی. مثلا یک کاری به یکی میگه نکن، میری دقیقاً همون کار رو انجام میدی. اصلا بذار بسوزم، بذار چه میدونم یک آسیبی به من بخوره. تا یه بخش خیلی زیادی ناخودآگاه آدم به آدم میگه که تا جایی که آسیب نبینی مجازی که یه کارایی رو تجربه بکنی. بنابراین این تجربه گرایی یا اون در واقع زیستی که خود آدم میسازه و پلنشو میچینه همیشه برای من دغدغه بوده، چون به هم ثابت شده که با گوش دادن حرف جامعه و نمیتونم خانواده و محیط تحصیلی و اینها چیز زیادی عایدت نمیشه. من جالب این موضوع به خاطر اینکه بارها هم در موردش صحبت کردی و من همیشه به تو گفتم که بولدترین چیزی که از تو میبینم و میگیرم اینه که خودتی و متمرکز خودت رو زندگی میکنی، تکرار میکنی. خیلی سخته، مخصوصا توی دنیای امروز که دائم تو در حال وسوسه شدنی. مدیا ولت نمیکنه، همه جا داره دنبالت میاد. من اگه اشتباه نکنم یه گزارشی فکر کنم مثلا 10 روز پیش منتشر شده بود، داشت میگفت در طول شبانه روز یک آدم معمولی مثل من و تو که دسترسی به اینترنت و محیط خارجی و این داستانا داره، روزی 100,000 بار 120,000 بار در معرض کانتنت تبلیغاتی داره قرار میگیره. که خودمونم شاید متوجه نمیشیم. تو ناخودآگاهمون تو خیابون داری میری 200 تا بیلبورد داری میبینی تو یه خیابون که داری رد میشی، یه چیزی رو باز میکنی اینطوریه، یه صدایی رو میشنوی، عدد بزرگیه ها. بهش اینطوری نگاه کن که حالا یکی مثل تو وسوسه نمیشه برای اینکه بیفته تو اون مسیری که خانواده میگه، اطرافیان میگن، دوستای صمیمی میگه، چیزی که تو مدیا دیده، چیزی که دوستاش تجربه کردن، تعریف کردن، نشه دیگه. خب چجوری داری این کارو میکنی؟ ببین یه کاری که مثلا یه لطفی که من در حق خودم کردم، من یه جایی دیدم که اخبار خیلی رو من تاثیر میذاره. پدرم هم همیشه اخبار گوش داده، یعنی ما مدام مثلا رأس یه ساعتی تلویزیون بعد اخبار پخش میشد و پدرم و حالا یا هابیش بود یا علاقه داشت یا هرچی. این دوران گذشت و من بعد از این که حالا شروع کردم تنها زندگی کردن و یه ذره مثلا تجربه تأثیر گذاشتن به صورت شخصی روی زندگیم، مثلا این تجربه رو پیش بردم، دیدم که به شدت اخبار برای زندگی من مفید نیست. خب در نتیجه اول تمام شبکه‌های خبری و نمیدونم تمام پیجا و اینا رو آنفالو که حالا فالو که نداشتم، بلاک و یه سری کارا کردم که اصلا حتی بهم ساجستم نشه. خب و این موضوع رو به نظر من خود آدم خیلی میتونه لید کنه. چجوری؟ که اینکه در نهایت تو چه نتیجه‌ای میخوای بگیری از زندگیت و حال خودت. اگر آدمی باشی که اصلا دغدغه سیاسی داره که خب اون یه چیز متفاوته. حالا این که میگم سیاست به خاطر اینکه بولترین چیزیه که ما توی ایران باش داریم. آره، چون احساس میکنیم خودمونم یه جورایی درگیرش هستیم دیگه، یعنی ناخودآگاه برمیگرده، تاثیرش روی زندگی خودمونم خواهد بود که حالا باز جنبه‌های تبلیغاتی توش خیلی زیاده. و اینکه آدم در وهله اول خودش رو بشناسه، ببینه توی اون مسیری که داره طی میکنه چه چیزی براش مفیده چه چیزی نیست. خیلی ساده است دیگه. شما مثلا
فرضاً اگر شیمیستی میدونی که مثلا تو زندگیت باید یه کارایی بکنی که آگاهی نمیدونم دانشت بیشتر بشه یا یه جایی رو فالو بکنی که مثلا اضافه بکنه بهت. در غیر این صورت دیگه هیچ چیزی لزومی نداره که اضافه باشه. اوکی، تو اینو فیلتر میکنی، میگی ورودی دیتا متمرکز باشه بر اساس چیزی که دوست دارم زندگی کنم و علایق شخصیم و این داستانا. ولی یه موضوع مهمتر وجود داره. ماها کلاً بشر یک جوری پرورش پیدا میکنه، رشد پیدا میکنه که خود بودنه ترسناکه برای آدم ها. افکارتو تنها باهاشون شدن، مواجه شدن باهاش ترسناکه برای آدم ها. 100% خودت بودنه ترسناکه برای آدم ها. یعنی یک جرأتی رو میخواد که تو خودت کامل اونجوری که میخوای باشی و زندگی کنی و ادامه بدی. خب همین دیگه، وقتی که نتیجهشو توی زندگیت ببینی به نظرم مطمئن میشی که خوبه برات. خب ببین یکی مثل تو من دارم میبینم از نوجوانی داشته این مدلی زندگی میکرده. شاید اصلا کودکی باعث این موضوع شده. کودکی مثلا شاید من یه کار اشتباهی کردم، فرضاً مامانم گفته آفرین مثلا رفتی مثلا گند زدی به دیوار، بعد اونجا یه ساختار شکنی اتفاق افتاده که فهمیدم خوبه. خب بعد که اومدم تو محیط پیرامون دیدم چرا مامانی کسی اجازه نمیده بهش نقاشی بکشه، ولی من که کشیدم مثلا بعد از اون نقاشی روی دیوار باعث شد یک نقاشی بکشم که مثلا یکم دستاورد بزرگتری بود برام توی کودکی مثال. ولی میتونست اونجا من این خاطره‌ای که داری میگی خاطره واقعیه؟ آره من اجازه داشتم روی دیوار خونه نقاشی بکشم و اینم مدیون مامانم هستم. مثلا بهم گفته بود که اینجا روی این دیوار تو هر چی دلت خواست میتونی بکشی و هر متریالی، ماژیک، خودکار. که یادمه یه دونه معده با یه دونه مداد سبز خیلی محکم روی گچ دیوار کشیده بودم. یه قابلمه‌ای بود که از توش یه 3 تا باکتری در اومده بودن و مثلا حالت چیز شده بود، حکاکی شده بود. بعد اون موند. من اون موقع نمیدونستم شاید مامانم چی کار داره میکنه یا چه تأثیری گذاشته. مامانت تو وقت آگاهانه داشت این کارو میکرد یا ناخودآگاه این کارو داشته میکرد؟ نمیدونم، ولی بعدن که بهش فکر میکنم میبینم عجیب بوده کارش، چون اون تایم که خب هیچ کسی این اجازه رو نمیداد شاید به بچه‌ش. اصلا متریالی نبودش که زمان بچگی ما متریالی نبوده که با آب برداری پاک کنی. یه چیزی بودش که حتما باید نقاشی میکردی. و دیواره هم خیلی چیز بود، یعنی مستعد پاک نشدن بود، چون دیواره رنگ روغن و اینا موقع نبود، روی گچ اصلا هر چیزی کار خیلی دقیقاً. و دوباره یه کار دیگه ای که میکرد، مثلا من کاغذ بازی و اینا زیاد میکردم، همین ماکت میساختم و اینا. مثلا اوکی بود تا یه حدی که تو سالن مثلا بریزم همه چی و یا مثلا هر قیچی که دلم میخواد بردارم یا مثلا حتی لباسای مامان بردارم این کارایی بکنم، لوازم آرایششو دست بزنم اینا. اوکی بود. آره تا یه حد خیلی زیادی اوکی بود. حتی من مثلا چه میدونم یه جایی شاید دوبارم مثلا لباس مامانم پوشیدم هیچی هم نگفته، یا مثلا از روسری پلنگیش برداشتم مثلا یه دونه چت برای خودم یه شنل درست کردم مثلا باش مثلا تو خونه دویدم مثلا شبیه سوپر هیرو. ولی منظورم اینه که این ساختار شکنی من یاد که کارت انداختی. یه کاری بودش برای آپارات بود که شنل درست کرده و بچه تو خونه. آره آفرین. آره شاید میتونه یه قشنگ یه جورایی داری به من این هینتو میدی که توی کارات تجربه زیسته رو کامل داری وارد می‌کنی دیگه. یه تصویر و یه چیزی از کودکی. به خیلی سورس آخه درستیه. تو چقدر می‌خوای بری کتاب بخونی یا چقدر می‌خوای بری کار ببینی، در نهایت هر چقدر اون کارا رو جمع بکنی از فیلتر خودت رد کنی، فیلتره مختص کودکی و تمام اون تجربه زیستی که خودت داری، چه سورسی مهمتر از اون یعنی مهمتر و بهتر از اون. بعد جالبیش اینه که حالا جدا از کودکی یه 10 دقیقه پیش داشتی در مورد این صحبت میکردی که خیلی کارا رو میری انجام میدی، میری تجربه میکنی که تجربه زیستش رو بیاری وارد زندگیت کنی. آره هدفمندم این کار رو انجام میدی؟ یا بذار اینطوری بپرسم، تو مثلا یه پروژه‌ای رو میخوای استارت بزنی، یه ایده خامی تو ذهنت شکل گرفته، میای میگی که خب تو بچگیم چی کارا کردم الان بیارمش اینجا، یا الان چه کار کنم میاد مرکز توجه قرار میگیره؟ اصلا خیلی همین الان به نتیجه رسیدم که مثلا شاید تأثیر اون کار مامانم بوده این ساختار شکنیه. یه توجه خریدنه رو یه بار یکی از دوستام یه حرف خیلی خوبی زد،
گفت تو دیگه شاید از این لذت نمیبری که همه بیان بگن چه نقاشی قشنگی کشیدی. دوست داری اذیت کنی آدم‌ها رو. مثلا یه نقاشی یادم کشیده بودم که انقدر منزجر کننده و اذیت کننده بود و ساختار شکنانه که چیز شد، دو فیسبوک اصلا بلاکش کرد و نذاشت و اینا و بعدا هم هیچ جا نتونستم بذارمش. یعنی گایدلاین‌های پلتفرم‌ها رو هم حتی پس نمی‌کرده. آره حتی مثلا یونیسف میتونست بیاد چیز کنه. آره خودمو بلاک کنه. ولی حرفش خیلی برام جالب بود. گفت انگار تو اون مرحله‌ای که همه بهت بگن چه هنر گوگلی و فلان و مثلا یه جوری دیگه بهت لذت نمیده، استپ بعدی رفتی سراغ اذیت کردن آدما. خب به دلیل اینکه ازشون توجه بخری، فهمیدی که اونجا شاید توجه بیشتری بهت میشه. بنابراین هر چیزی ممکنه ولی کاملا ناخودآگاهه. یعنی اصلا اینجوری نیست بابتش نقشه بکشم بگم مثلا برای اینکه این احساسات آدما رو درگیر بکنم بیام این کارو بکنم. اگه میشد اینجوری باشه خیلی خوشحال کننده بود. یعنی خیلی شهودی داری خلق میکنی و پیش میری. آره. و به نظرم اینجوری میشه که اتفاق نو میفته. ولی وقتی هرچی فکر میکنی خودتو محدود به یک چارچوب میکنی به نظرم نمیشه اتفاق. چقدر توی ایده پردازیات تیمو وارد میکنی، چقدر خودت تکی همه چی رو پیش میبری؟ تیمو توی کور کانسپت ها منظورم. آره زیاد وارد نمیکنه. با کسی هم در موردش اصلا دیالوگ داری؟ مثلا دوست نزدیکی در مورد؟ نه سعی میکنم نکنم مگر اینکه بخوام خودم محک بزنم. چرا؟ ببین به نظرم یه چیزی توجهمو جلب کرده، بگو بهت یه هینتی دوباره بدم ببینم درسته یا نه. جدیدن کمتر اینجوریم که نگم اصلا، ولی دلیل اینکه جدیدن میگم از ایدهام حرف میزنم اینکه با گویشم و اون اسکریپتی که دارم آدم رو تحریک کنم، ببینم چقدر براشون جذابه و ببینم چجوری میتونم بگم که بیشتر تحریک شن. داری میسنجی ایدت رو میسنجی باش، به بقیه کاری نداری اصلا. واکنش بقیه برات مهمه. آفرین. ایده در وهله اول خب میدونم که خب یه ایده‌ایه که شاید مثلا تا حالا دیده نشده. فرض مثلا یک باغیه که قاتله و تو میگی باغ مثلا من میتونه دست داشته و چجوری مثلا آدم میکشه. خب این خودش هی ذهنت قلقلک میده. حالا اینکه من چجوری به تو توضیح بدم این میشه روایتی که من توی مثلا اثرم میخوام به کار ببندم برای اینکه تو رو بیشتر تحریک بکنم و درگیرت بکنم. جدیداً دارم این کارو با توضیح دادن میکنم چون به نظرم مثلا پروژه‌ای که یه ذره بزرگتر میشه مستلزم اینه که تو در واقع میشه گفت ابعاد دیگر هم درگیر بکنی. مثلا یه آدمی که اگه بدونم ذهن ریاضیش خوبه بیشتر راجع به این صحبت میکنم، چون فیلم منم یه الگوریتمی داره فرض مثال، یا اون باقی یک الگوریتمی داره که اون آدمه با ذهن ریاضیش میتونه من کمک کنه. بار علمیه هم بیاری تو پروژه خودت مثلا داشته باشی. یا یه خودم میگم خب اوکی من تمام تلاشمو کردم تکنیکال مثلا این کاری بکنم، نکنه بخش ریاضی ذهنم مثلا تحلیل رفته، بذار با اون صحبت بکنم ببینم چه جوریه، اون چی میگه. سر و کله ایده ها کجا پیداشون میشه برای تو؟ سر و کله ایده ها از مشکلات روحی روانی. نه ولی واقعا فکر کنم تاثیر یهویی به ذهنت میرسه یه چیزی. ببین یه سری تکنیک‌های برین استورمینگ کردن وجود داره ولی بستگی به اون مدیومی داره که در نهایت قراره که ارائه بشه کاره. مثلا اگر موزیک ویدیو باشه یه بخشایش از اون حسی که موزیک بهم میده وام میگیرم. اگر نه بنا باشه پروژه شخصیت برام مهمه. آره پروژه شخصی بیشتر معیار اصلی درگیر کردن آدماست. مثلا توی مجسمه من یه مجموعه طراحی کردم، عنوانش اینجوری بود آندرومدا کال بود روح. بعد تمام اون در واقع اون تاپیکی که ازش استفاده کردم جا میشد حالا توی در واقع فیگورایی که یه حس منحصر به فردی رو به تو انتقال میدادن، یه ذره فراتر از شاید مثلا انسان اون حسی که بود. و این آخریش هم اون کار مشکیه بود که صورتش حرکت میکرد حالت پاندولی و خوشم میاد این که مثلا اونو یه ماشینری توش کار بکنم که فرضاً صورتش که داره تکون میخوره بیننده نظرش جلب بشه بیاد حالا کشفش بکنه و اینها. و توی زمینه مجسمه سازی و کارهای شخصی به این شکله که فرضاً از تمام اون ابیلیتیایی که دارم استفاده بکنم و بعد یک چیزی بسازم که هم توی کارهای خودم جدید باشه هم که آدما شاخکاشون تیز بشه. من احساسم اینه که توی تمام کارهات، حالا چه کارهای شخصی خودت بوده چه کارهایی که
سفارش بیرونی اومده، یه اثری از خودت توش گذاشتی که آدم‌هایی که تو رو میشناسن متوجهش میشن، میتونن حلش کنن، پیداش کنن، جایزه بگیرن. میدونی چی میگم؟ آره یعنی جالبه. انگار مثلا یه تاچ اینجنسی رو داری. حالا جاهایی که من دیدم، یا اومدی مثلا توی گریم بازیگرت احساس اینو ایجاد کردی، ممکن کاملا ناخودآگاه هم باشه، که شکل ظاهری اون شبیه خودته، یا خودت توش بازی کردی، خودت پرفورم داشتی، یا یک سری امضاهایی رو داشتی که حفظ کردی تو کارهای مختلف. این که یه بخشی از وجود خودت رو تو دل خروجیات داری میذاری، حس درستیه یا نه؟ ببین حس درستیه، ولی هیچ وقت مستقیم بهش فکر نمی کنم. مثلا بگم خب برای اینکه کار امضا داشته باشه بیام یه سلف پورتری بذارم یه جایی. خب سلف پورتری در صورتی کارشو درست انجام میده که ببینم برای پروژه مفیده. مثلا فرض مثال، من توی همین پروژه اخیر توی وحدت از یک پورتری برای هواپیما استفاده کردم که از روی پورتری خودم ساخته شده. خب تو مجسماتمون رو دیده بودم. ولی اون مناسب ترین چیزی بود که میتونست برای اون کار انجام بشه، به دلیل اینکه به لحاظ نورپردازی و حالا مثلا حس و حالی که به اون آبجکت میداد خیلی حس باحالی بود و دقیقاً همون چیزی بود که من میخواستم اتفاق بیفته. خب ولی موقع ایده پردازی ناخودآگاه این موضوع میره به سمت سلف پورتری، یا مثلا اون تاچی که تو از روحیاتت روی بازیگر و مدل میذاری، به دلیل اینکه یک ایده ای احساس میکنی که خوبه و پس ذهنت نشسته. خب ناخودآگاه این موضوع میره به اون سمت که حالا این شاید مثلا از کودکی سرچشمه میگیره، شاید مثلا از یک تجربه زیستی سرچشمه میگیره و چون سورس دم دستیه و خیلی هم قوی هست ازش استفاده میکنم به جای اینکه برم جای دیگه دنبالش بگردم. مثلا فرضاً طبیعت بر من خیلی الهام بخشه و معتقدم طبیعت باعث شده که من شکل بگیرم دیگه. توی یک بازه درستی که یک اتمسفری شکل گرفته روی یک سیاره‌ای، من قابل زیست شدم. اکسیژن داره، به یک اندازه گرما و سرما داره و به یک اندازه رطوبت داره. در نتیجه من شبیه به همون باکتری که گوشه حمام شکل گرفتم. خب حالا تمام این گوشت و پوست و استخون برای من ایده است و خودم به عنوان یک کیس استادی از بیرون میبینم. میگم اصلا تو فکر کن که یه چیز دیگه از یه موجود دیگه هستی، الان با خودت مواجه شدی، چجوری ایده پردازی میکنی، چه بخشی رو دوست داری نشون بدی یا از چه بخشی استفاده بکنی، چجوری برات جذابه، چجوری میتونی اون موجودات دیگر رو درگیر بکنی. و همه اینا در نهایت میشه که خودت رو به عنوان یک کیس استادی میبینی و بررسی میکنی، بعد یه سری ایده ها ازش میگیری، یه سری الهامات ازش میگیری، یا حالا مثلا یه ایده ای رو مینویسی و طبق اون گایدی که داره، اگر موزیک ویدیو، فیلم یا مجسمه، هر چیزی که هست، در نهایت شکل میگیره. و یه کامبینیشنی از تمام چیزایی که تو بلدی و کشف و شهودایی که کردی. مثلا توی اون مجسمه‌ای که صورتش تکون میخوره کاملا میتونی متوجه بشی که من از آناتومی خوشم میاد. چرا؟ چون انسان رو از روی پوست نازک بدنش نشون ندادم، اومدم رگ و پی اینجا تمام رباط‌ها و تاندونا و اینا رو نشون دادم. یا مثلا جمجمه‌اش بیشتر شبیه جمجمه مثلا خیلی چیز زیر پوسته، یا یه جایی رو سعی کردم بیرون نشون بدم چون معتقد بودم زیباتره. همین به نظرم تمام اون کشف و شهودی که آدم کرده و ایده‌ای که میده تا به این موضوع اتفاق میفته. حالا میدونی بر من نکته چیه؟ تو یه سری پروژه هم داری که برندد شخصی نشده، یعنی اسمتو پاشون نذاشتی، ولی یکی مثل من که کار تو رو مثلا میشناسه میتونه بفهمه که این کار پیامه. به نظرم همون سورس است، یعنی تعمدی توش نیست. یعنی انقدر این درونی و ناخودآگاه شده. به نظرم آره. ببین چقدر جالب. من حالا تو ذهنم این بودش که یه کرم و یه شیطنتیه که یه جاهایی میکنم. مثلا من یه گل لوتوسی بلد بودم، اوریگامی، یه تیکه از این کاغذی بسازم. اینو به دیگه پدر همه رو در آوردم، هر جا گیرم اومد یه دونه از این گذاشتم. اونم دلیلش این بود که فقط دوستش داشتم. بعد اون شده بود تا یه مدت امضای من.
مثلا یه پروژه‌ای با سارا ناینی کار کردیم، نه حتی رو سر سارا هم من گذاشتم، رو درخت گذاشتم این ورا، فقط به لحاظ جذاب، به لحاظ بصری برام جذاب بود و همه میگفتن وای امضا داره کارت فلان. اینجوری نبوده واقعا. و کارهای دیگه همینطور. و من به نظرم اگر آدم خالصانه چیزی که خودش هست باشه، همه آدما ناخودآگاه یک امضایی دارن، مثل اثر انگشت به عقیده من. یعنی وقتی که شما یه ذره جامعه فاصله میگیری، ارتباطت رو با طبیعت بیشتر میکنی، یعنی از اون منبعی که ازش اومدی و بعد اون طبیعت رو از فیلتر مغز خودت عبور میدی و یک اثر خلق میکنی، منحصراً برای تو و امضاشو داره بای دیفالت. اصلا لازم نیست مثلا تلاش خاصی بکنی، ولی به شرطی که کشف و شهودت و دریافتیات خیلی درگیر به جامعه نباشه. وقتی که باشه ناخودآگاه شبیه ایده‌های دیگه میشه. میتونیم پس اینطوری بگیم تو خودت رو یه جورایی ایزوله کردی؟ آره شاید. سفر زیاد میری؟ سعی میکنم. طبیعت زیاد میری؟ خیلی دوست دارم، میکشه، خیلی میکشتم. مثلا الان جلوی استودیو میدونه درخت انجیره، پنجره رو باز میکنم، از اینجوری صورتام میچسبونم به برگاش. خیلی باحال، خوشم میاد اصلا. چیزی که طبیعت اومد و یه ذره نزدیکتر که به طبیعت میشم حالم خیلی بهتره. ولی سعی میکنم حالا تو روابط طبیعت اجتماعی تو اینا چه مدلیه؟ بیشتر مثلا تعاملات اجتماعیت با آدم‌ها توی حوزه کاریه؟ نه. میدونی چرا اینو دارم میگم؟ چون تو هر چقدر نشست و برخاست با آدمو داشته باشی، روی تو دارن یه تأثیری رو میذارن دیگه. مبارزه میکنن. آه. آره همین اواخرام خیلی موردش پیش اومده. یعنی چجوری خب مهار میکنی خودت رو؟ چون هر کدوممون هم بالاخره یه آتشی داریم برای اینکه حس بخشی از یک ماجرا بودن، بخشی از یک جامعه و کامیونیتی بودن، جمع دوستان آره بودن. خدا رو شکر که اتفاقی که افتاده خوشبختانه آدم خیلی منو درک میکنن. مثلا من مامانم یا خواهرم بدترین کارهایی که یه عضوی از خانواده میتونه بکنه و حضورهایی که نداشته باشه رو با این بیچاره‌ها سرشون در آوردم. یه وقتی ول کردم رفتم، مثلا مامانم زنگ زده گفته مثلا کیش خوش میگذره، گفتم کیش نیستم، مثلا استانبولم، مثلا در این حد بیچاره نمیدونه. و اینم مرزگذاری بوده که یه بخشش ناخودآگاه اتفاق افتاده. اینا فهمیدن دیگه این بابا دردیمون است دیگه، ولش کنیم و همون جوری پذیرفتن منو. این پذیرشه توی اون گروه ها، خانواده، جمع دوستان و اینا خیلی به من کمک کرده که هر موقع دلم خواست ول کنم برم. و اینو من مدیون درک و شعور اون آدما. یعنی اینکه فرضاً یه جایی اگر احساس میکنم بیش از حد بهم داره یه چیزایی تحمیل میشه، یه چیزایی رو میفهمم که نباید، ول میکنم میرم. اینم کاملا شاید سلیقه‌ای باشه. مثلا من راجع به بیزینس آدما دوست ندارم بدونم، راجع به نوع زیستشون دوست ندارم بدونم. هیچ وقتم چیز نمی‌کنم، کنکاشو مثلا کنجکاوی نمی‌کنم. مثلا چه می‌دونم اگر یه کسی بیاد به من بگه با فلانی بحثم شد، اینجوری شد، تا یه حدی که فکر می‌کنم میتونم کمک بکنم می‌کنم. الباقی دیگه برام جذاب نیست. یعنی اصلا نمی‌خوام بدونم چجوری بقیه با هم ارتباط برقرار می‌کنن. و اون نوعی که خودم دلم میخواد ارتباط برقرار بکنم چون پذیرفته شده نیست، یه ذره این کارو سخت میکنه. ولی آدما چون درک کردن این موضوع رو منو به عنوان یک شخصی که حالا این شکلیه، هر زمانی که ول کنم برم میفهمن که خب من رفتم مثلا یه ذره واسه خودم تو غار تنهاییم، دوباره برمیگردم میام. یعنی همیشه توی این خودت رو بالانس نگه میداری. سعی میکنم دیگه. آره تا جایی که خیلی چالش جدا از طبیعت و اون فکرای دیوونه‌ای که داشتی، مثل تو هموم رفتی تو ذهنت این تصویرا چرخیده و اینا، چه منابع الهام دیگه ای داری جدا از اون کودکیه؟ آره گفتم طبیعت، بدن انسان که حالا خودم نزدیکترین سورسم به این موضوع، آناتومی، و تو مسائل حالا عرفانی و یکم مثلا دقیقا نکتم همین بودش. ببین چون از یک جایی به بعد من حسم اینه که یه قصه‌ای پشت خروجی‌های تو وجود داره، خب که پر از گره و رمزگشایی باید بشه و انگار این رمزگشایی‌ها رو من مخاطب لزوما نمیتونم انجام بدم. انگار این قصه های تو ناخودآگاه تو شکل گرفته، اومده در هم تنیده شده، تبدیل شده به خروجی. آره. یعنی دیگه مثلا ماجرایی نبوده من یه تصویر تمیزی خلق کنم، یه نمیدونم
پیس فلانی، یه مجسمه موتورایز فلانی طراحی کرده باشم، ساخته باشم. قصه هم تعریف میکنی، ولی قصه هایی که حتی برات مهم نیست مخاطب بفهمه. آره این موضوع اینجوریه برای من. شاید توی این بخش اون دنیایی که داره خلق میشه رو زیادی اتفاقا جدی میگیرم. چرا؟ چون فقط بستش نمیدم به تماشا کردن یا نکردن بیننده. میگم داره یک اثری شکل میگیره که این اثر یک جهانی داره. خب وقتی که تو داری یه جهانی شکل میدی، دیگه به این فکر نمی‌کنی که کسی میفهمتش یا نمیفهمتش. اون باید ساخته بشه همون جوری که حقیقت بهت میگه و طبیعت بهت میگه. خب حالا اون تلاشی که تو انجام میدی برای ارتباط برقرار کردن با بیننده میتونه یک چیزای تزیینی باشه، مثل فرم کلی و کاستوم دیزاین و ست دیزاین. مثلا تو میگی یه ست زیبا با یک رنگ زیبایی من خلق میکنم برای اینکه جذاب باشه بیننده بیاد ببینه. ولی اینکه چی اون زیر گذشته یا یک چه فلسفه‌ای پشتشه که رسیده به اون پوسته بالایی رنگی پنگی و جذاب که تو تا آخرش دلت میخواد ببینی، این یه موضوعی که اگرم فهمیده نشد اونقدر مهم نیست، ولی این تضمین رو به من میده که یک چیز استخونداری که خودم فکر می‌کنم درسته داره شکل میگیره. خب و خیلی اوقات من معتقدم، میگم هر کاری که ساخته میشه یک سری لایه داره، این که مثلا شامل فلسفه وجودیش میشه، اون فلسفه اصلی که مثلا تو باعث شدی که اون کار رو بسازی، ایده پردازی کوچیکی که به نظر جذاب میاد، فرم رنگ، فرم لباس، فرم ست دیزاین و همه اینا، این هی لایه لایه میاد کار تو رو کامل میکنه. و اگر هر کدوم از این لایه‌ها کارشون درست انجام بدن، تو یک کار استخونداری داری که اگر کسی فلسفه‌شو نفهمید از اون پوسته رنگی لذت میبره، اگر اون پوسته رنگی رو نفهمید از سیر داستان لذت میبره، اگر اون رو نفهمید نهایتاً یه سری تصاویر جذاب با مزه با یه سری ایده میبینه. خب بنابراین اینجوری بگم که جهانه انقدر برای من جدیه که بیشتر به خلق شدنش فکر میکنم تا بیشتر این که چه حسایی رو تجربه میکنی وقتی داری خلقش میکنی؟ این حس مثلا قدرت بهت میده، حس معنا میده، ارزش میده؟ قدرت نمیده، به دلیل اینکه معتقدم همون یه ذره جدی نگرفتن نظام هستی و اینا، چون دست بالا دست بسیاره است. مثلا اون باکتری هم شاید از نظر خودش خیلی موجوده قدرتمندی باشه، من با یه شلنگ میتونم بشورمش و منم قاعدتا اون بالا سری یا بعد اشل بعدی میتونه این کارو با هم بکنه. تنها حسی که مثلا خیلی برام جذابه و ازش لذت میبرم اون احساس خلق کردنیه که شاید مثلا یه درصدیشو مثلا چه میدونم من میتونم به عنوان یک موجودی که مخلوق بوده داشته باشم، نه به عنوان خالق. مثلا خب میدونم که شاید ما اونقدری توانایی نداریم که بتونیم خالق باشیم و مغزمون شاید هنوز اونقدری پیشرفت نکرده که بتونیم یک اثر یا یک چیزی خلق بکنیم که تا حالا وجود نداشته. همه دیتایی که ما توی ذهنت حتی درگیر این موضوع اینطوری هم میشه. آره من به نظرم هیچ چیز جدیدی وجود نداره روی این کره خاکی یا حتی توی نظام هستی، چون همه چی رو دیدیم دیگه. مغزمون به نظرم هنوز به اون توانایی نرسیده که بتونه یک چیزی خلق بکنه که قبلا دیده نشده. فقط شما میتونی یک چیزی خلق بکنی که سورسش مشخص نباشه. یعنی اگر از یک برگی الهام گرفتی، خودت آگاهانه آره میدونی که خب از اونجا دزدیدی، ولی حالا مثلا به کسی هم نشون نمیدی که همه فکر کنن تو خیلی خلاق هستی و اینا، ولی واقعا اینجوری نیست. یعنی ما میگم هنوز به اون تو وقت متدولوژی خاصی رو برای مثلا دیولپ ایده داری که به قول خودت برگر رو یه ذره بچرخونی فلان کنی که فهمیده نشه، که یه چیز نوتر بشه. آره تلاشمو میکنم تا جایی که چیز اون توانایی بدنم و ذهنم اجازه میده، ولی باز به هر صورت این میتونه فقط کلا چطوری ایده‌اتو پرورش میدی؟ همین با این پیچوندن مثلا به قول تو مدل دیولپ کردن و نمیدونم برین استورمینگ تنهایی و اینا. مثلا یکی از راه‌ها وقت زیاد میذاری برای ایده‌ات؟ برای ایده ها بستگی داره. مثلا هر چقدر بخوام یه چیزی نابتر باشه براش وقت بیشتری میذارم. آره بیشتر بپیچونمش، سورسش مشخص نباشه. از کجا میفهمی برای یه ایده باید وقت بیشتری بذاری برای یکی نه؟ مثلا یه بخشیشو میتونم سرچ کنم ببینم چقدر تو دنیا این راجبش کار شده نشده، سرچ شده. خیلی پس با ایده ها زندگی میکنی، یعنی انقدر دغدغت مدام فکر کنم این کارو میکنم. یعنی انقدر مثلا دغدغت میشه که بری
بررسی کنی ببینی که آیا میشه مثلا رفرنس هایی رو پیدا کردش که مشابه این ایده رو رفتن انجام میکنم. دادن. آره چون خوشم نمیاد. مثلا الان من یه کیفی طراحی کردم شبیه مثلا دراوره. خب بعد این نوع پایه ها پایه‌ای بوده که پدر من چون نجار بوده از بچگی تو ذهن من مونده، دلم میخواد این کارو بکنم. بعد میرم سرچ میکنم اگه ببینم یه چیزی شبیهش وجود داره سعی میکنم یه تابی بهش بدم که شبیه اون نباشه. آره یا مثلا چه میدونم از دم دستی ترین پایه‌ای که میشه و واسه دراور همه آدمو دیدن استفاده نمیکنم، یا اگرم بکنم یه کرمی بهش میریزم که دیگه شبیه به اون نباشه. یه سری سوالای شخصی تو ذهن من شکل گرفت، اگه دوست نداشتی هم جواب نده. نه اوکی. تو خب وقتی که این مدلی که برخوردت با ایده ها قاعدتا این شکلیه که دوست داری ایده ها همیشه برای خودشون یه شخصی شده و امضادار شده و یونیک بودن رو داشته باشه، تو یه نگاه کلانتر تو همه چی این مدلی داری به زندگی نگاه میکنی، اینطوری داری تجربهش میکنی، اینطوری داری زندگی میکنی. این تو رو سخت میکنه زندگی کردن رو برات، پرفشارتر میکنه، چون دوست داری توی همه سطوح زندگیت این یونیک بودنه رو، این خاص بودنه رو، این تکراری نبودنه رو وارد کنی و بیاری. یه بخش بیرونی شما داریم میبینی، از استایل و لباسی که شخصی خودت داری طراحی میکنی تا کارهایی که داری خلق میکنی. قطعاً من مطمئنم درونی و تو ذهن و تو برخورد و تعامل با خودت هم این وجود داره. خب اینا رو داری چجوری هندل میکنی؟ ببین من به نظر اصلا حالت با خودت خوبه؟ خوب آره، نیست؟ خیلی چجوریه؟ خوبم. همین میخوام بگم. من به نظرم میزان رنجی که آدمو میکشن از بازخوردی که شاید از جامعه دارن خیلی اوقات. مثلا فرضاً شما یک انسانی که 200 سال پیش زندگی میکرده رو اگر با طاعون درگیر بوده، طاعون رو به عنوان یک پدیده‌ای توی زندگی میدید و میدونستم که ممکنه مثلا 20 سالگی بمیره مثلا. خب و اون جایی شاید براش سخت میشد که مدل تعاملش و کنار اومدن با اتفاقات زندگیش توسط خودش تعیین نمیشد. من اینو تجربه کردم. یعنی چی؟ مثلا من همیشه داشتم واسه خودم یه کار سختی رو انجام میدادم و ازشم لذت میبردم، چون فکر میکردم که زندگی همینه و من کلی تجربه کسب میکنم، اصلا دوست دارم برم این کار رو بکنم، چالش داره برام. مثل ریاضی میمونه، یه چیزی رو حل کنی، تو 4 تا چیزو به هم بچسبونی، یه چیز جدید خلق بشه. بعد یه بار یکی از مثلا یه آدمی برگشت سر پروژه من گفت چقدر تو کارت سخته. بعد من اینجوری فکر کردم که میتونم سخت باشه. بعد انگار تیکش تو مغزم خورد. یعنی تا قبلش حتی اصلا لذت می‌بردم، مثلا اوکی نمیگم حالا از بعد از اون دیگه لذت نمی‌بردم. نه متوجهم. انگار که انقدر در هم تنیده شده بودی متوجه نمی‌شدی الان داری کار سختی رو انجام میدادی. آره بخشی از و این تعریف آدم‌ها از سختی به اون تجربه زیستی خودشون و تعاملی که با اطرافشون میکنن داره به نظرم. یعنی یه بخش از گرفتاری ما، یه بخش اعظمی از گرفتاری ما در واقع اون بکن نکنای جامعه است. یعنی تو وقتی که میبینیم مثلا فرض مثال داری خیلی راحت با یه کاری پول در میاری، پول زیادی هم در میاری و خوش بهت میگذرونه، خیلی بلدی مثلا پولت استفاده بکنی و کارت هم خیلی سهل انجام میدی و اینها، بعد یهو میبینی جامعه یک رفتار دیگه‌ای باهاش نشون میده یا مثلا یک شخص دیگه‌ای تجربه متفاوتی داره، احساس میکنم که ذهنت میفهمه که این کارم میشه کرد، میشه خیلی جاها پیچون، میشه خیلی جاها مثلا سختی کشید، میشه خیلی جاها مثلا آدم زورش بیاد بره سر کار، در صورتی که قبل از اون اینجوری نبوده. به خاطر همین میگم من که تمام اون غذای ذهنی که آدم وارد مغزش میکنه مثل غذاییه که شما استفاده میکنی. اگر چیز سرد بخوری تبعاتشو میبینی، اگر خودتو بیشتر بشناسی خودتو از گزندش دور میکنی، به جاش چیزی میخوری که بهتر بهت میشینه و در واقع میتونه برات کار بکنه. ذهنم همینه به نظرم. یعنی اون تخیلات، اون میزان رنجی که میکشی یا نمیکشی تمامش به خودتو و محدودیت و مرزیه که مشخص میکنی. آگاهانه کاری میکنی که مثل اون خبرگزاری اکسپندش کنی. نه از اون ور،
یعنی اونجا فیلتر داشتی میکردی، اینجا مثلا تو میبینی فلان موضوع داره اذیتت میکنه، آگاهانه بری بیشتر انجامش بدی که بیشتر اذیت چی که شناختت ازش بیشتر بشه. مثلا دارم میگم کارهای این جنسی هم انجام میدی. ببین من همون مثال به نظر میاد خیلی زیاد کار میکنم و خیلی سخت کوشم و اینا، معتقدم که آدم نباید رنج و سختی بکشه. حتی تو وقتی داری سخت‌ترین کارا رو میکنی اون دیزاینه میاد سراغ مغزت که چی؟ اگر من بهتر دیزاین بکنم، بهتر ارگانایز بکنم، میتونم هم لذت ببرم هم دستاورد بزرگی داشته باشم. هیچ چیزی تو این دنیا نشدنی نیست که، اصلا قاعده قانونی هم نداره. به خاطر همینه مثالاش هم وجود داره. یه آدمی رو می‌بینی زجر میکشه به یه چیزی میرسه، یه آدمی می‌بینی مثلا همون لحظه اراده میکنه، شاید اصلا یه کسی بهش تلفن بکنه بگه مثلا از این به بعد مثلا اینو داری. خب به همین دلیل به نظرم اون تجربیات تو و مدل فکر کردنت و چیزایی که از جامعه دریافت میکنی یا جلوشونو میگیری که دریافت نکنی، در نهایت به این ختم میشه که چقدر از کارت لذت ببری، چقدر نبری، چقدر رنج بکشی، چقدر نکشی. بنابراین این که تلاش بکنم که زجر بکشم یه چیزی به دست بیارم. ببین از این زاویه داشتم بهش نگاه میکردم و فکر میکردم که مثلا تو فیلم نامت یه کاراکتری داری که میخوای سرما رو باهاش به مخاطب نشون بدی، انتقال بدی. بله. بعد بیای یهویی خودت رو ببری توی اون چالشی که مثلا تو زمستون برم توی رودخونه فلان، چون یه سکانسی از فیلمته مثلا. آره. خودم تنی به آب بزنم، شروع کنم شنا کردنه که بدونم چه حسیه، چه چیزیه و بعد بیام اونو بازسازی کنم. یه جایی میکنم یه جایی نمیکنم، چون معتقدم سینما خیلی پیشرفت کرده، میتونی تو زجر نکشی به همون تصویره برسی به یه راه درستری. مثلا قبلا برای همین پس گفتی یه جایی که مثلا ممکنه برم با یه کسی که چه میدونم ریاضیدانه بشینم صحبت کنم تا بتون. آره مثلا خیلی اوقات به خودم تجربی ثابت شده، رفتم خودم انداختم وسط اون سرمایه که داری ازش حرف میزنی که بعد من تصویر رو دیدم یه چیز موزهی که اتفاق افتاده، نه اون حسه رو میرسونه، نه. بعد دیدم آقا اشتباه چی بوده، من هر چیز واقعی ویژوالی قشنگ نیست، حالا قشنگ نیست، حسه رو انتقال نمیده. بعد میام چیکار میکنم با اون ذهن ریاضی ازش کمک میگیرم، میگم پارامترایی که طراحیش بیننده میتونه اون حسو درک کنه چیه. مثلا اگر تصویر قندیله، خب من قبلش تصویر قندیل میتونم نشون بدم. اگر نه سرخ شدن پوست اینو با گریم میتونم نشون بدم. اگر نه یه حس خاصیه که بیننده است، این خیلی راحت میتونه روی کاغذ بیاد نوشته بشه و از اون آدم بخوای که انجامش بده. لزومی نداره بری تو دل ماجرا. میری تو دل ماجرا چه اتفاق میفته؟ تصویربردار درست نمیتونه تصویر بگیره، بازیگر اصلا یه چیز دیگه میشه، بعد دیالوگ دوبار بیشتر نمیتونی ریکورد بکنی، ابر میره نمیدونم خورشید میاد فلان میشه، هزار و یک اتفاقی که اصلا نمیارزه. یعنی در نهایت تو رو هم نمیرسونه به اون، فقط مثلا الکی زیست کردی و با خودت به نظرت خیلی آرتیستی که رفتی مثلا توی آب یخ و اینا، خیلی اوقات لزومی نداره. بخاطر میگم قبلش میشه فکر کرد، یعنی میتونی براش نقشه بکشی، میتونی مثلا اینو از الان این چیزی که گفتی یه چیزی هم تو ذهن من ایجاد کردش. تو ممکنه یه سری کارهای عجیب غریبی انجام بدی برای اینکه حتی ایده های عجیب غریب تری بشن. یعنی مثال چیه؟ اون باغ جنایتکاری که گفتی، باغ قاتلی که مثال زدی، چه میدونم مثلا بیای تو ذهن دیت باغی بوده، یه شخصیت قاتلی بوده، اینو تعمیم بدم به اون. آره یه کار این مدلی کنی. یا بذار یه مثالی بگم، مثال جالبیه. یه تمرین خلاقیتی هست که ما توی مثلا برنامه‌های گروهی و تیمی و اینا برای اینکه آدما رها بشن، چون در مورد این رها بودنه تو یه کیوردی داشتی که خیلی نکته جالبیه. برای اینکه ذهنشون رها بشه، خودشون رها بشن تا بتونن ایده پردازی کنن، ما یه سری بازی‌های مختلفی رو شروع می‌کنیم اول جلسه باهاشون انجام دادن. برای همین برین استورمینگ کرد. دقیقاً که بتونه قالب و چارچوب خودش پاشو فراتر بذاره. درسته. خب یکی از تمرینای جالبی که مثلا ما داشتیم برای این بازی بود که شروع می‌کردی فرنگ لغت رو باز کردن، هر کلمه‌ای که افتاد حالا شروع می‌کردی
هی قاطی کردن، هی یه کلمه رو پرورش دادن و رشد دادن و کار عجیب غریب باش کردن. من این کار میکنم. خودتو پس در معرض یه سری اتفاقات تصادفی هم قرار میدم قطعا. قرار میدی. خیلی جاها میبینم اگر یک اتفاق تصادفی خیلی مهم شد و جذاب شد، خیلی بذرهای دیگه هم براش میکارم و برداشت میکنم تو طول کار. مثلا این باقی که الان مثال زدی، به جای اینکه ربطش بدم به چارلز منسون که قاتل زنجیره بوده که هم میشناسنش، کالت هم داشت، میام از یک حشره الگو میگیرم که توی طبیعت یک چاله‌ای میکنه برای اینکه این حشره‌ها بیفتن توش و شکارشون کنه. خب خیلی عجیبه و جذاب. هم موضوع یعنی استخوندارتره. چون آرندی میکنی به این میرسی یا چی؟ یا یه تصویری مثلا رسیده خب من قاتل میخوام، یه قاتل سریالی آدمیزاد دم دستیه. آیا ما حشره قاتل داریم؟ گیاه قاتل داریم؟ مثلا سرچ کنی بری در موردشون بخونی، تحقیق آره این کنی. کارم میکنم. آره. یا مثلا توی اون باغه من یه مراسم آیینی طراحی کردم که یک چاله‌ایه آدما میرن توش میچرخن. اینو من دیدم توی یه روستایی، دیدم که یه جایی بود که یه زلزله اومده بود و کل روستا رو با خاک یکسان کرده بود. بعد یه چاله ایجاد شده، نمیدونم این چاله چی بود، یک مخروط برعکس دقیقاً شبیه همون حشراتی که من مثلا تو طبیعت میدیدم و اینا. آدما میرفتن توش میچرخیدن. خب حالا به خاطر بازیگوشی بود، یا مثلا اون بازیگوشی تبدیل شده به یه سری چیزای اعتقادی مذهبی و اینا، و این مونده بود تو ذهن من و همیشه فکر می‌کردم خیلی از آدمای دیگه هم شاید این کارو میکنن. ولی بعدها که بزرگ شدم میذاره سرچ کردم، نه اصلا نیست همچین چیزی، یا اگرم باشه شاید مثلا یک کسی اون زیر چال شده، یا مثلا یه اتفاق اینجوری. بعد دیدم این چقدر شبیه اون حشره هست، و اگر اون زیر حشره باشه چی؟ اگر اینا تومای اون حشره باشن چی توی یه اشل بزرگتر؟ اگر اصلا هیچ مراسم آیینی در کار نباشه چی؟ بعد اینا همه به درد بخوره دیگه، چون سورسش از طبیعته. یه جایی میندازی خودت تو وسط ایده، آره. خودش میشی، یه جایی میکشی بیرون، از بالا نگاهش میکنی. آره. هی بازی میکنی باش. آره. و تجربه زیستی و اون خاطرات و همه اینا هم به کمکت میاد. خیلی جالبه. خیلی جالبه. بریم سمت جنبندی؟ حتما. خیلی خوب، خیلی خوب. خب توی این گفتگویی که با هم داشتیم، اول از همه در مورد این صحبت کردیم که کل فرایند خلاقه تو به چه صورته؟ وقتی میخوای ایده پردازی کنی چجوری این کار رو انجام میدی؟ کوزی کورنر چیه؟ متوجه شدیم خودت رو میندازی توی فضاهایی که ممکنه آدم‌ها باشند، ممکنه نباشند، ولی فضاهایی که تو رو از لحاظ ذهنی میره توی یه موقعیتی. چه موقعیتی؟ موقعیتی که مرکز توجه هم، بقیه دارن بهم آفرین میگن، توجه دارن بهم میکنن، یه انرژی رو بهت میدن، حالا آماده شدی برای اینکه بتونی کار خلاقه کنی. درست. تو گام بعدی چی کار میکنی؟ خودت رو ایزوله میکنی از این محیط فیزیکی که توش قرار داری. آره. با موزیک گذاشتن، هر کار ممکنی که لپتاپمو برمیگردونم کسی نبینه. آره. خودت رو توی یه حریمی قرار میدی که از اون آدم ها حالا فاصله بگیری، متمرکز بشی روی کاری که میخوای انجام بدی. برای ایده پردازی هات شروع میکنی مراجعه کردن به خاطرات کودکیت، تجربیات زیسته‌ای که داشتی. حتی گاهی اوقات شروع میکنی محیط پیرامون خودت رو برای الهام گرفتن نگاه کردن. مثالی که مثلا زدی این بودش که ممکنه من وسط یه پروازی باشم، کنار پنجره هواپیما نشسته باشم، یه اتفاقی بیرون میبینم، همونو برمیدارم میارم توی ایدم، مدل خودم اجرایش میکنم. آره. از یک جایی به بعد متوجه شدی که تو وقتی این ابزار و این توانایی رو داری، دیگه لازم نیست که ایده پردازی و کار خلاقت منوط به یک محیط خاص باشه. اگر ابزار رو داشته باشی، هر جای دنیا که باشی میتونی این کار رو انجام بدی و خوش بگذره بهت. بله. اومدیم گفتیم خب وایسا ببینم، ابزارم بهت دادیم، تو خودت رو مگه چی میدونی که اگر ابزار خودت رو داشته باشی بتونی اون لذت رو تجربه کنی، اون کار خلاقه رو داشته باشی؟
دیدیم تصویری که از خودت داری شبیه به اینه که خودت رو یک طراحی میدونی برای ساختن یک ایده خلاقه، اجرایی کردنش که از همه چیز برای انتقال یک چیزی، میتونه حسه باشه، ایده‌ای باشه، دیدگاهی باشه، تجربه‌ای باشه، هر چیزی، داستان باشه، به دیگران استفاده کردن. ابزارها چه چیزاییه؟ از چه چیزایی داری استفاده میکنی؟ از قصه گفتن تصویری تا عکاسی تا طراحی لباس تا طراحی محیط تا مجسمه سازی، هر چیزی حکم ابزار دیگه برای تو پیدا میکنه و خودت رو توی یک اشل بالاتر و بزرگتر داری میبینی و سوال این بود که چرا؟ چه چیزی داره بهت میده؟ آیا مثلا حس قدرت بهت میده؟ حس نمیدونم فلان میده؟ ولی دیدیم نه، ماجرای لذت فردی و شخصی بردن است. چون حتی تو گفتگومونم برگشتم گفتم، خودت هم یه مثال جالبی زدی، گفتی که اگر تو تنها باشی رو کل کره خاکی همین یه آدم باشی، اون کار رو ادامه میدی یا نمیدی؟ و دیدیم جفتمون انجامش میدیم به خاطر اینکه ولی به شیوه خیلی پریمیتیو دیگه. آره، مهم نبود، مدیومه دیگه مهم نیست. دقیقاً، ولی داری زندگیش میکنی دیگه، بخشی از وجود تو شده. وقتی به اینجا رسیدیم برای من سوال شد که ببینیم اینا ریشه هاش کجاست؟ یعنی چه چیزهایی داره تو رو قلقلک میده که این کارها رو بکنی، تجربه کنی؟ چه چیزی داره تو رو میبره سمت این که توی کاری که داری انجام میدی یونیک بشی، امضادار بشه کار خودت؟ متوجه شدیم خوشبختانه از کودکی یک تجربیاتی رو داشتی که از روی خوششانسی کمکت کرده امروز اونها رو ادامه بدی. درست. به عنوان یک کودک وقتی که شروع کردی کار خلاقه انجام دادن، به جای اینکه بیان ترس رو توی تو شکل بدن، آزادی عمل رو بهت دادن، تشویقت کردن، فراهم کردن که تجربیات خودت رو بتونی ببری جلوتر. البته فقط توسط مادرم ها. بله. دقیق برعکس بوده. یعنی انقدر ترمز بوده، وحشتناک. من حتی سر انتخاب رشته‌ام خیلی مبارزه کردم، حتی سر لباس پوشیدن، استایل کاری که میکنم. یعنی مدام از بچگی من با یک دیو عجیب غریب، یعنی این که میگم دیو نه اون آدم دیو باشه، نه میدونم چیه، شرایط خودم به نسبت کارم و این مبارزه با این دیو دو سره شاید باعث شده که اصلا دلم بخواد همه چی به نتیجه برسه. میدونی، چون تو هنرستانم که بودم، چون سخت به دستش آورده بودم، احساس میکردم همه چی باید به نتیجه برسه. یعنی یه طرف چراغ سبز رو داشتی میدیدی، لذت رو میبردی، این ور وحشتناک اینجا هم ترمزه رو میدیدی، ولی متوجه شده بودی که اگر من مسیرم رو ادامه بدم میرم اون چیزی که میخوام و انجام میدم. آره، در نهایت لذت بخشتر خواهد بود. یعنی رضایت خودم رو ترجیح دادم به رضایت اون والدینم. آره. بعد حالا اومدیم یه ذره تازه عمیق‌تر هم شدیم، گفتیم که خب این تجربه زیستایی که داریم در موردش صحبت میکنیم تو رو دائم میخواد هول بده که شبیه بقیه بشی، تو رو داره وسوسه میکنه که مثل بقیه باشی دیگه. متوجه شدیم که آگاهانه میای خیلی جاها فیلتر میکنی، یعنی چیزایی که آزارت میده، چیزایی که ممکنه ذهنت رو جهت‌دار کنه، ذهنت رو مسموم کنه، مثل اخباری که مثال زدی، جلوشو میگیری، فیلترش میکنی، نمیذاری اصلا ورودی دیتا داشته باشی. خب جاهایی که احساس میکنی که ممکنه مثلا خانواده بار جدیدی منفی رو روی تو اضافه کنن، ممکنه اطرافیان، دوستانت یک چیزی که دوست نداری و وارد زندگیت کنن برای یه تایم محدود، حتی نه همیشگی، خدافظی ازشون میکنی، ول میکنی، میری تا بتونی اون کاری که میخوای انجام بدی، اون جوری که میخوای زندگی کنی رو زندگی کنی و بعد دوباره برگردی. این مدیریت کردنه و جسارت داشتنه، جسارت خود بودنه و خودت رو زندگی کردنه به کنار، یک سری کارهای دیگه‌ای هم داشتی در موردشون صحبت میکردی که منابع الهام تو هن.
مثل طبیعته، مثل نگاه کردن و دقیق تر شدنه، مثل آرندی کردنی وقتی که با یک ایده جدید مواجه میشی، مثل اینکه ایده ها رو ارزیابی میکنم، میسنجم ببینم چقدر در من اجرایی کردنش و انجام دادنشون ترس ایجاد میکنه تا انتخابشون کنم. دقیقا. تک تک این کارهای از این جنس به تو داره کمک میکنه تا ایده های شخصی امضادار مال پیام بشه. به اینجا که رسیدیم سوال اصلی این بود که خب تو اوکی این ایده ها رو برداشتی، خلق کردی، اجرایشون کردی، فیدبک خوبم گرفتی، چرا همون فرمون رو ادامه نمیدی؟ بری هی میپری به این شاخه به اون شاخه. متوجه یه چیز جالبتر شدیم و اون این بود که عاشق یاد گرفتن و تجربه کردن و اضافه کردن تجربه زیسته هستی به خاطر اینکه هی داره ایده های جدید رو به تو میده و از اون ور به تو امکان این رو میده که بتونی با آدم‌ها ارتباطی که میخوای داشته باشی، ارتباط خلاقه. اگر داری کار تیمی باهاشون انجام میدی، زبان مشترکی رو رقم میزنه که باهاش میتونی خروجی ها رو بیشتر ببری سمت این که 100% اون چیزی که میخوای بشه. بله. سوال آخر، بله. دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ به کسی تقدیم کنم خیلی زیاده. اگه بخوام در واقع تشکر بکنم از آدمو، چه استادای هنرستانمون، چه خانواده، چه دوستام، چه همکارام، دوست دارم تقدیم بکنم به همه آدمای زندگیم. و این که میگم به همه آدمای زندگیم دلیلش هم اینه که چون سعی میکنم همیشه اون چیزی که باید اتفاق بیفته و خود واقعیم رو خرج بکنم، احساس میکنم تمام اون آدمایی هم که تو زندگیم هستن به واسطه حالا شانسی که داشتم یا لطفی که حالا خدا یا بقیه داشتم به من خیلی واقعی هستن. در نتیجه همشون به نظرم تاثیر مثبت داشتن و باعث شد حتی اون تاثیر منفی هم کمکت کرده که آره. حتی اتفاقاتی که باعث تروما شده و من تا مدت‌ها بابتش ناراحت بودم، الان فکر می‌کنم به خاطر جامعه بوده، چون الگوریتمی که از جامعه گرفتم این بوده که یک پدر حمایتگر باید وجود داشته باشه، یک مادر مهربان از خود گذشته. بعد بزرگ شدم نه اصلا خراب کنه، نه اصلا خراب میکنه همه ماجرا رو واسه در مورد من. یعنی اگر اون اتفاق بود الان این نبودی، یک آره یه آدم دیگه ممکنه میبودی. آره بستگی داره دیگه. مثلا اگه میگم به خودت الان خوشحالی، خب اونا بهترین کاری که میتونستن رو برات انجام دادن، چون پتانسیل اینو داشتم که هیچ کاری نکنم. مثلا من یه تایمی 2 نصف شب میرفتم اسکیت، 5 صبح برمیگشتم و اگر اون روند حمایت اتفاق میافتاد شاید مثلا الان از این کارهایی که میکنم و نتایجی که میگیرم راضی نبودم، یا مثلا نمیتونستم کاری که دلم میخواد و بابتش جنگیدم و انجام بدم. در نتیجه گفتگوها رو به طور کلی تقدیم میکنم به همه اون آدم‌ها که تاثیر مثبت و منفی حالا داشتن. و اگر بخوام به شخص تقدیم بکنم، شاید به خودم تقدیم کنم توی زندگی موازی، نمیدونم مثلا میشه؟ آره چرا نشه؟ حالا تقدیم کردی دیگه. آره دلیل این که شاید بتونه براش تشویق کننده باشه، تا بشنوه خوشحال شه. پیام دمت گرم واقعا به کوزی کورنر اومدی. مرسی از شما، مرسی از دعوتتون، مرسی از گردو. به من که خیلی مزه داد. منم همینطور خیلی لذت کیفیت. دمت گرم واقعا پسر، متشکرم واقعا. الان بعد از کار فارغ شدم. همونطور که میبینید یه کار تیمی و کلی آدم برای زحمت کشیدن. ازتون میخوام پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید. توی یوتیوب، اینستاگرام، هر جایی که فکرش رو کنید ما حضور داریم. لطف کنید و درشون عضو بشید. چرا که کوزی کورنر به عنوان یه رسانه مستقل هر چقدر بتونه کامیونیتی بزرگتری رو برای خودش کنار خودش داشته باشه، قدرت رسانه‌ایش هم بیشتر میشه. و از اونجایی که ما دنبال اینیم تبدیل بشیم به برنامه بین‌المللی، این میزان بزرگ بودن کامیونیتی واقعا بهمون کمک میکنه تا بتونیم از مهمونهای بین‌المللی هم دعوت کنیم
تا توی کوزی کورنر بیان و در مورد خلاقیت و فرآیند خلاقیتشون صحبت کنن. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت. Cold to cold now.